منم آدم نظرم روزه صغرا کبرا خون ببین تو قصدش اینه که بیاد ببره. وایب شبو خراب کرد به نظر. آخه رو چه حساب اسمشو میذاری کثیف؟ من گیج شدم، نمیدونم چیکار کنم. شیرز به من و تو. کبابی مهدی فکر میکنم امشب ما رو ببره مکدونالد. داغرول به دادم برسه. اب نداره غذا بلاست. بفرمایید شام من و تو. برنده مسابقه بفرمایید شام ما. نمیشه همه ببرن. درود به شما. من تینا به همراه علی که امروز اومده سر جای خودش نشسته. اون بخشی از این مبل که آدم پر حرف میکنه منظورشونه. و شیدا همراه شما هستیم و قرار راجع به این صحبت کنیم که آیا اصولاً باید کشورهای خارجی رسانه‌هایی به زبانهای مختلف برای کشورهای دیگه داشته باشن یا خیر؟ در واقع قرار صحبت بکنیم که آیا در حال حاضر با این دنیای عجیب و غریب رسانه به اون ابررسانه‌های جهانی نیاز هست یا کلا فضا عوض شده؟ البته فقط در مورد رسانه و از این حرفا حرف نمی‌زنیم. 3 روز مونده تا عید، اگه باورتون بشه یا نه. عیدی هم خواهیم داشت نه؟ به میزبان امشب بفرمایید شما هم داریم، سهیلا گلزار عزیز، و حمایت کنیم هم که مثل هر شب داریم و امشب قراره بریم به بوشهر. رفقا با درود، امیدوارم خوب باشید و تندرست. پس از یک غیبت یک هفته‌ای باز در خدمتتون هستم. علی آقا حمید عزیز دوست داشتنی، خیلی خوش اومدی امید جان. قربونت برم علی آقا. علی آقا خیلی صحبت داریم برای انجام دادن. من یه هفته عقب بودم، یه سری خبر پیش اومد، یه سری اتفاق افتاد، یه سری حملات صورت گرفته. راجعش صحبت کنیم با. بله حتما. در خدمتتون هستیم. سلام بر شما. اینجا در میز خبر من آنایتا بابایی همراه با فرشاد متقی با شما خواهیم بود. تنش‌ها میان جمهوری اسلامی و ایالات متحده دامنش کشیده شده به مناقشه یمن، جایی که دونالد ترامپ امروز گفته از این لحظه هر حمله حوثی‌ها به عنوان حمله از سوی جمهوری اسلامی تلقی خواهد شد. امروز براتون بررسی می‌کنیم که دامنه تنش‌ها داره به کدوم سمت میره و این وسط تکلیف جواب جمهوری اسلامی به نامه دونالد ترامپ چی میشه. و عباس عراقچی وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی امروز سرش خیلی شلوغ بود. من هم نگاهی دارم به جزئیات این خبر و همچنین ویدیوهای زیادی داریم از جشن‌های نوروزی که گزارشگران من و تو از ایران و از کشورهای دیگه برامون ارسال کردن. به اونها خواهیم پرداخت. پیروزی کم داشتیم، پیروزی حزب الله لبنان و حماس و اینا کم بود، پیروزی حوثی‌های یمن هم بهش اضافه شد. چه بدبختم من. به قسمت خودت خوش برگشتی. ضمن خوش آمد از طرف همه شما و بینندگان به خودم. واقعا جات خالی بود علی، جدی میگم. نه واقعا میگین؟ به خدا من میخوام از خاطراتم بگم که اونجا نشسته بودم، یادش بخیر. لذت برد. میگفتش که صندلی مشکل داره. ما به تو خوش آمد گفتیم. اجازه بده که به اعضای جدید خانواده من و تو هم خوش آمد بگیم. به کیمیا، به سیما، همچنین مرزیه، بهمن امیرانی، دایانا، همگی از اعضای خانواده من و تو شدن. این خانواده رو بزرگتر کردن. خیلی خوش آمدین. امروز هم خب برنامه فقط روی یوتیوب برای اعضای کانال یوتیوبی من و تو در دسترسه. برای همیهنانمون در ایران هم مثل همیشه از طریق ماهواره. بنابراین دوستان اگر میخوان برنامه رو ببینن باید جوین کنن به کانال یوتیوبی من و تو. جوین کنین.
میکنم. جاین کنیم. علی گفتی آستانه نوروزه، خواستم همینجا به بینندگان عزیزمون، میدونم خیلی دارن راجع به برنامه نوروزی من و تو صحبت میکنن و میخوام بهشون بگم که ما روز نوروز در واقع از 2.5 ساعت پیش از تحویل سال برنامه داریم به مدت 10 ساعت. البته این برنامه گلچینی هستش از برنامه‌های نوروزی پرطرفدار و پیشین من. تو بریم با هم یه نگاهی بکنیم. حتما. Okay, everyone focus for the cameraman. 5, 4, 3, 2, 1. نوروزهای من و تو یعنی بوی بهار. نوروزهای من و تو یعنی خنده از ته دل. 14 بهار ما با هم به طبل نوروز زدیم. من، تو، با هم. این لحظه در تقویم سال هر کجای دنیا که بودید، نوروزهای من و تو سر سفره 7 سینتون بود. امسال من و تو نمیتونه مثل هر سال زنده با یک برنامه نوروزی جدید کنارتون باشه، اما ما خاطر انگیزترین و شادترین اجراهای این 14 سال رو براتون گلچین کردیم تا یه سال دیگه هم رقص و موسیقی رو مهمون خونه هاتون کنیم. 2.5 ساعت قبل از سال تحویل برای 10 ساعت پیاپی کنارتون هستیم با اجراهای بی‌نظیر از خواننده هایی که با آهنگاشون همه ما ایرانی ها خاطره داریم. قابل دسترس روی ماهواره برای ایران و در کانال یوتیوب من و تو برای شمایی که به کانال من و تو جوین شدید. نوروزهای من و تو، عیدی من به تو. چقدر جالب نه؟ بله، فردا پریسا تهیه کننده برنامه‌های نوروزی من و تو اینجا در این قسمت همراه ماست تا جزئیات بیشتری راجع به برنامه بگه. این برنامه‌ها همزمان به مدت 10 ساعت از ساعت 10 صبح به وقت تهران ساعت گویا فعال شد که میشه 6:30 بامداد به وقت ما اینجا در بریتانیا و 2:30 بامداد به وقت واشنگتن دی سی و تورنتو. از طریق یوتیوب هم پخش میشه. لحظه سال تحویل هم خواهد داشت و یه چیزی رو در گوشتون بگم. بیاین تمام خواننده‌هایی که امسال رفتن تو تلویزیون‌های دیگه همین آهنگا رو بخونن اینجا هستن. همشون هستن. بین خودمون بمونه. همشون، اونایی که نیستن هم هستن. حالا این دیگه بین خودمون بمونه. امید خودتو کنترل کن. فهمیدین؟ همه اونایی که امسال میرن جای دیگه اچ‌دیشون شیرفهم شدن. خب الان در آستانه نوروز هم هستیم. چیدین؟ بله. هستین چیدی؟ این شاگردای چیز میمونه. خیلی آخه من دوست دارم. منم خیلی دوست دارم ولی واقعا فرصت ندارم. همیشه دقیقه 90 میشه. بعد از چند روز قبل چیز؟ من نمیدونم اینا دقیقاً، ولی من چون همه چیزاشم که بعد هی جور کنی اینا جاشو درست میکنم، آماده میکنم، زیرش رو مثلا چی میخوام بندازم و اینا. یه هفته پرسش طول میکشه که مثلا چی رو کجا بذارم، چی اضافه کنم، چی باید بگیرم، کم و کسریام چیه. بعد طرفدار 7 سینه‌های بزرگین یا 7 سینه نقلی؟ من نقلی. منم مینیمال کوچیک. مال منه. این 7 سینه پارسال منه البته. چه قشنگه. کاملا شد. آخه چقدر تینا رو کن مال خودتو ببینیم. شما الان برای 7 سینه از یه هفته قبل بعد فکر کن. حالا میگه چون گفتی که آره دیگه بعضی ظرفاش ببین سمنوشو خودش درست میکنه. این ظرفای پارسال هم جهیزیه مادرم بوده. آره و مثلا اینا بشقابای قدیمی با این طرح گل و بلبل. چی میخوام بذارم، چی میدونی این چیزاش گل بلبل چیه؟ گل سرخ. گل و بلبل از کجا؟ با بستنی گل و بلبل زیریش بچا، زیریش مال مادر بزرگم بوده که خالم مثلا دورش رو دوردوزی کرده واسم فرستاده. آره مثلا درگیر اینجور چیزاشم، نه اینکه حالا آره دیگه 4 تا چیز خریدن که کاری نداره. یاد بگیر. شما چی؟ نه اول مال تو رو باید ببینیم. من 7 سینه من معمولا 7 سین چون دقیقه 90 میچینم به خاطر مشغله کاری. یه 7 سین خیلی جمع و جور کوچیکه و آره
دیگه اینجوریه، خیلی مینیماله به قول شما، ولی همه اون نمادایی که دوستشون دارم در این 7 سین هست. اون ماهیه هم برین اینجا مغازه ایرانی بهتون میدم. بله. سوپالیه رو منم دارم. چون آماده مال من هستین خانم ها آقایان؟ 7 سین بنده. این از کی منتظره که پوز اینو بده؟ نگاه کن. عرض کنم دست چپی 7 سینه، دست راستی 7 شینه و وسطی هم 7 میوه است که من از افغانستان یاد گرفتم. من اون یه ذره رو یه هفته وقت یه روز طول کشید، یعنی یک روز طول کشید. همیشه من چیزایی که از ایران دوست دارم باشه حتما دوست دارم. اون پشت همیشه من تصویر پادشاه فقید و شهبانو رو دارم و چیزایی که از ایران دوست دارم رو دارم، مثلا چیزایی که جمع کردم. مثلا خونه‌شون دعوتی مثل این که 7 سین علی، ولی علی اصولا خیلی بسیار خوش سلیقه است، بسیار خوش سلیقه است و من اگر اشتباه نکنم یه همون 7 سینی که اون نوروزی که منو دعوت کرده بود میگم دیگه مثلا قراره مثل این که دعوت شیم. امیدوارم. دقیقاً. اگه نمیشنوی؟ نه. اوکی. از اسپانیا یاد گرفتم. خوشحالی دیدن 7 ولی حالا من یه سوال دارم، هم تو نگاه کنید لذت ببریم. بله رو کم کنی بود دیگه. حالا فهمیدین چرا موضوع این قسمت هست انتخاب کردیم؟ من جزیه مادرم بوده، اینا خیلی قشنگه. نه به نظر من حتی اگه با یک دونه سنجد، یک قاشق سمنو هم نبود، مثلا نوتلا هم بزنیم بگیم سمنوه، این که میخوایم هر جای دنیا که باشیم 7 سین رو بشینیم، به نظر من خیلی بی نهایت عزیزه. من یه سوال جنجال برانگیز شدم، نه البته، اگه قرار بود یک سین تازه در یک دنیای تصوری، یک سین تازه به 7 سین اضافه کنین، از شیدا شروع میکنم، داره یادداشت میکنه. من قبل برنامه بهتون گفتم نمیتونم جلوی دوربین بگم. من بگم؟ نه. یک عملیات تفریحی بود که با سین شروع میشه. من سین اضافه نمی‌کنم، یه شین اضافه می‌کنم و حتما میدونم خیلی از ایرانی‌ها این کارو می‌کنن، چند سال هاست شاهنامه میذارم چون شاهنامه سرگذشت همه پهلوانانیه که در طول تاریخ برای ایران جنگیدن، جونشون رو از دست دادن. به نظرم خیلی به امروز ایران ما مربوط میشه. شاهنامه داستان زندگی، یک دید مثبت نسبت به زندگی داره و به قول دکتر حمید نقوی که ایشون خب خیلی کار کردن، شاهنامه رو خوندن، کاخ بلند فرهنگ و تاریخ زبان ما ایرانی‌ها. از منم بپرسین تو چی میذاری دیگه، همتون نشین هم دیگه تعریف کنیم. همون که تو نشنیدی ما بیایم که نه میشنویم نه سوال ولی میدونی من چی میذارم؟ من ساز میذارم، برای اینکه موسیقی بخش بزرگی از فرهنگ ماست، یک بخش بزرگی از نوروزه و یک بخش بسیار بزرگی از به نظر من تاریخ ایرانه. تاریخ ایران فقط دیدنی نیست، بویدنی هم هست، شنیدنی هم هست، چشیدنی هم هستش. ما ملت عجیب و غریبی هستیم، ما ملت با افتخارم اینو میگم گل و بلبلیم. ولی چه سازی؟ من تار میذاشتم. تار پر از طربه. حالا جالبه، من همیشه سفره افسینمو روبروی پیانوی دخترم میذارم و اون لحظه سال تحویل همیشه داره ساز میزنه. چقدر قشنگ. جالبه. من کی دعوت میکنیم ما رو خونتون؟ میشنوی چی میگم؟ صدای منو میشنوی؟ من قشنگ میگم هیچ وقت. بله این بحث همچنان ادامه داره، این بحثو ادامه نوروز با نوروز و چهارشنبه سوری. یادم رفت بگم من و تو هاب روز نوروز هست تا 10 ساعت میبینید بعد میایین سراغ ما. راست میگی، یادم رفت. ما همراه شما هستیم، شما رو تنها نمیذاریم، اما بریم همراه بشیم با امید که جاش در این چند روز بسیار خالی بود. آقای امیدخانی طرفدارات این شما بفرمایید. خیلی سپاسگزارم از شما، خیلی دوست دارید واقعا. خیلی ممنونم که شما علی آقا جور ما رو کشیدی، قبول زحمت کردین. واقعا باعث افتخار بود. من داشتم دیروز میگفتم از شمال تا جنوب، از شرق تا غرب با هموطنان در داخل ایران حرف زدیم، هی هم میگفتن امید کجاست؟ امید اومد. دم شما گرم، خیلی سپاسگزارم. خیلی سپاسگزارم از رفقایی که پیگیر احوالات ما بودن. یه سری میگفتن از اون من و تو رفتی؟ تا کجا بریم؟ ما پسر من و توی، ما بچه من و توی اینجا خونمونه، جایی نمیریم، هستیم. یه سفر رفته بودم ولی فکر کردم مثلا چه میدونم حالا تویی که میچرخوندی اینجا رو. نفرمایید، ما که اینجا کنار شما وایساده بودیم داشتیم انجام وظیفه میکردیم، جزو مجریان دونپایه و دوستان خیلی مهر دارن به من واقعا. خیلی میفرمایید دیگه، شما میچرخوندید دیگه. علی آقا یه سفر رفته بودم برای یک برنامه نوروزی. بله. در شهر تورنتو کانادا دعوت کردم. خب بالاخره ما کار اجرا انجام میدیم و مجری هستیم. برای اجرای برنامه نوروزی رفته بودم اونجا. یه سری عکس و استوری اینا که گذاشتم، یه سری هم میهنا بهم شروع کردن پیام دایرکت دادن که ای فلان فلان شده،
تو نشستی اونجا میگید ال کنید بل کنید، خودت رفتی عشق و حال، خودت رفتی پارتی، خودت رفتی فلان. اما خب در کنارش پیام‌های پرمهر دیگه هم گرفتم. فقط میخوام از این فرصت استفاده کنم رو به اون دوستامون بگم که من کارم اجراست و برنامه نوروز باید اجرا بشه و سعی میکنم از دوستان استفاده کنن و منم یکی از اون دوستایی بودم که مد نظرشون بودم، سعی کردیم در خدمتشون باشیم. اما از میهنمون اگر تنها یک تکه سنگ بر جا بمونه علی آقا از ایرانمون، ما دور همون سنگ نوروز رو جشن میگیریم. این سنت و میراثی که نیاکانمون برامون گذاشتن و ارج می‌نهیم و پاش میستیم. خواستم اینو بگم به دوستامون. یه خبر خوشم، این کامیونیتی و جمع دوستامون توی یوتیوب داریم. ما یه رفیقی داریم به نام همسیک که عمل جراحی باز قلب انجام داده بود. خیلی بچه‌ها نگرانش بودن. الان برگشته به گروهمونه، توی گروه هستش پیش بچه‌ها، سالم و صحیح داره برنامه رو می‌بینه. از همینجا درود ویژه بهش میفرستم و میگم مرسی که تونستی مبارزه کنی، طاقت بیاری، قوی باشی، برگردی به جمع رفقا. علی آقا من نبودم شلوغ شده بوده، سر صدا کرد، چی شده بوده؟ چیه آقا؟ چی شده؟ داستان چیه؟ اولا که خیلی خوش اومدی، واقعا خیلی لطف کردی که برگشتی. و اینکه به هر حال جات واقعا خالی بود. حالا علی هم زحمت کشید و اینا، ولی خب هیچ چی جای تو رو نمیگیره. شما لطف علی آقا شهرام، این همه من دیروز دیگه کاری که یعنی شده. من چقدر تعریف، چقدر تمجید، این آقای حمید اصلا من فامیلیمو میخوام عوض کنم. این نمک‌های آقا حمیده که شامل حال شما هم میشه آقای حمدانی. انقدر شامل حالم شده که خودش از سوسه‌های ریز و درشتشه. بعد به هر حال خیلی خوش اومدی. آره ببین نبودی اتفاقای زیادی هم افتاد. حالا تو که به هر حال تو جشن و سرور بودی، ولی خب شما گرم. یکی از اونایی که پیام داد من بودم. و اینکه آره اتفاقای افتاد. به هر حال تو رفتی بعد یکی از ویدیوهای برنامه به هر حال یه چیزی گفتی تو اون برنامه، اونو شروع کردن بهونه کردن، حمله کردن که اگر پادشاه حالا 1 میلیون تن خب اون ماجرا به هر حال خب همه میدونستن که منظور تو چی بود. اون آقا خط و نشون کشید برای مردم ایران و خب حالا شاید اونجوری جمله بندی نمی‌کردی که راجبش حالا حرف می‌زنیم بعداً. و یکی هم به هر حال یه موضوع مربوط به من بود توی برنامه که تو نبودی. تو هستی منو خوب اداره می‌کنی. علی بود نتونست. پس شما بر نیومد بیا. بعد اونجا یه صحبتی شد و که اون رو دوباره بهونه کردن که دوباره به ما حمله کنند و اینها درباره بسته شدن 2 از رسانه‌های دولتی. بله. اتفاقا من اون تیکه ویدیو رو دیدم علی آقا. شما چیز بدی هم نگفتی، گفتی من برای کارمنداشون ناراحتم، ولی خب کاربلدا میتونن کارشون رو پیدا کنن، اما این رسانه‌ها سودی واسه ملت ایران نداشت. مخربم بودن. بله. و خب اینو به عنوان خوشحالی نمیدونم عوامل من و تو شروع کردن، در حالی که کسی خوشحالی نکردم. خیلی هم چند تا از بچهای هم رادیو فردا هم صدای آمریکا ما میدونیم که بچهای وطن پرست و ایران دوستی هم، ولی خب اصلا یه سریاشون رفیقامونن. آره خروجی اون برنامه‌ها رو من نظر شخصی هم تازه گفتم و گفتم اون ناراحتم نکرده. علی آقا کسایی که فرقه گرا و قبیله گرا و نمیدونم کالت بازن و توی گروه‌های خودشون و اینا ایدئولوژی رو دنبال میکنن، باوری به نظر شخصی ندارن، شنیدنش هم اذیتشون میکنه. من از طرف اونها از شما پوزش میخوام. نه خواهش میکنم، ولی حالا گفتی چه خبر بود، یکی اینا بود و حالا به هر حال موضوع امروز نمیدونم راجع به چی قضیه. راجع به همین میخوایم صحبت کنیم، مثلا راجع به همین میخوایم صحبت کنیم، راجع به حملات میخوایم صحبت کنیم، راجع به صحبتایی که شده میخوایم بکنیم، نظر شما دوستان رو میخوایم بپرسیم و هر آنچه که شما فکر میکنید مهمه و باید دربارش گفتگو کرد. این تریبون مال شماست، این ساعت برنامه‌ام مختص شما رفقای گل. اینجوری علی. بسیار عالی. پس برگردیم به موقعش. من برم مطلبمو در بیارم چی گفتن. 4 تا از کامنت‌های آبدارشون هم بذارم که برای دوستان بازخونی کنم راجع به خودم. آره اگه میتونی بذار. راجع به خودم. بعضیش قابل پخش نیست. ببینیم چیکار. بچه‌ها سری بزنیم میز خبر، ما در خدمتتون هستیم. درود بر شما. امشب روی میز خبر من فرشاد متقی همراه با آنایتا بابایی همراه شما هستیم. آنایتا چه سفره‌های 7 سین قشنگی علی همدانی و شیدا قطینو واقعا گذاشته. شما گذاشتین سفره 7 سینتون رو؟ من همیشه آخر وقت میذارم، یعنی چند ساعت مونده به سال تحویل میچینیم. منم معمولا سیستم همین بود، ولی دیشب آرینا ما رو مجبور کرد که بذاریم، ولی هیچ عکسی نگرفتیم. در هر صورت آماده داریم میشیم برای نوروز. بله فکر کنم یک سری خبر شما آماده کردید. اما پیش از اینکه بپردازیم به چند تا از خبرها به صورت مروری،
میخوایم بپردازیم به خبری که چند دقیقه قبل از اینکه برنامه آغاز بشه منتشر شد. به نظر میرسه که تنش‌های جمهوری اسلامی و ایالات متحده داره به جاهای خطرناکتری میره و دونالد ترامپ مطلبی رو منتشر کرده در شبکه تروث خودش و گفته از این لحظه هر حمله‌ای که حوثی‌ها انجام بدند، در واقع حمله از سوی ایران تلقی خواهد شد. ترامپ همچنین گفته که جمهوری اسلامی داره نقش قربانی رو بازی میکنه و پیش از ترامپ هم مشاور امنیت ملی او، مشاور امنیتی کاخ سفید مایک والتز گفته بوده که همه گزینه‌ها از جمله اقدام نظامی علیه ایران روی میزه. از سوی دیگه امروز از سمت سخنگوی دستگاه سیاست خارجه نظام مسئله پاسخ دادن به نامه دونالد ترامپ مطرح شده و آقای بقایی گفته که بعد از بررسی‌های کامل جوابش داده میشه. بررسی خواهیم کرد برای بینندگان که چه مسیری داره تنش‌های جمهوری اسلامی و ایالات متحده وارد میشه و این وسط اصلا میشه تکلیف برای جواب جمهوری اسلامی به نامه دونالد ترامپ رو در نظر گرفت. و آنایتا، خبر در مورد افزایش تلفات تصادفات جاده‌ای در تعطیلات نوروزی داریم. احمد کرمی اسد رئیس پلیس راه کشور اعلام کرده که طی 2 روز گذشته 45 نفر در تصادفات جاده‌ای جون خودشون رو از دست دادن و 1161 نفر زخمی شدند. او از رانندگان خواسته با رعایت قوانین راهنمایی رانندگی از وقوع حوادث ناگوار جلوگیری کنند. به گفته او بیشترین تصادفات به دلیل سرعت غیر مجاز، سبقت‌های خطرناک و خستگی رانندگان رخ میده. همزمان محمد رضا ظفرقندی وزیر بهداشت از مرگ بیش از 20,000 نفر و مجروح شدن بیش از 1 میلیون نفر در تصادفات جاده‌ای سال گذشته خبر داده. او تاکید کرده که این وضعیت فشار شدیدی بر نظام سلامت وارد کرده و تبعات گسترده اقتصادی و اجتماعی داره. طبق آمار وزارت بهداشت بیش از 3,000 مورد آسیب نخاعی ناشی از تصادفات ثبت شده که نشان دهنده شدت ضربات و نقص ایمنی خودروها و جاده هاست. یک ویدیو بسیار عجیبی منتشر شده از حمله رئیس پلیس فارس، استان فارس، به خانم‌های قشقایی با اسلحه و در این ویدیو توضیحی که منتشر شده همراه با اون ویدیو این هست که روحام بخش حبیبی رئیس پلیس استان فارس با اسلحه به سمت زنان قشقایی حمله میکنه و این حادثه در پی تجمع اعتراضی قشقایی‌ها در مقابل استانداری شیراز رخ داده و به گفته این منابع محلی این تجمع در اعتراض به مشکلات اجتماعی و حقوقی برگزار شده بوده. یعنی واقعا جالبه رئیس پلیس یا مسئول انتظام یک استان به این شکل با لباس شخصی دست به اسلحه میکنه واسه عده زن و بچه مردم. ادامه حملات آمریکا به مواضع حوثی‌های یمن. حملات نیروهای آمریکایی به مواضع حوثی‌ها در یمن همچنان ادامه داره. ویدیوهایی از بمباران بندر حدیده توسط جنگنده‌های آمریکایی در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده. طبق گزارش منابع محلی بامداد امروز مواضعی در حدیده و استان الجوف هدف قرار گرفتند. شاهدان از وقوع چندین انفجار در مناطق مختلف حدیده خبر دادند. وزارت بهداشت تحت کنترل حوثی‌ها اعلام کرده که شمار تلفات حملات آمریکا به 53 کشته و 98 زخمی رسیده. همزمان عبدالملک الحوثی رهبر این گروه تهدید کرده که حملات علیه کشتی‌های آمریکایی در دریای سرخ ادامه خواهد داشت. مقامات آمریکایی میگن این حملات ممکنه هفته‌ها ادامه داشته باشند. اما مشاور امنیت ملی ایالات متحده هم گفته که این حملات هوایی چندین رهبر حوثی‌ها رو هدف قرار داده و آقای والتز اعلام کرده که حملات هوایی اخیر ایالات متحده به یمن چندین رهبر حوثی رو از بین برده و تاکید کرده که ایالات متحده جمهوری اسلامی رو هم در این حملات مسئول میدونه. والتز گفته که ایران با حمایت از حوثی‌ها به حملات علیه کشتی‌های آمریکایی و تجارت جهانی دامن زده و
و هشدار داده. همونطور که ابتدای برنامه هم گفتم همه گزینه‌ها از جمله اقدام نظامی علیه جمهوری اسلامی روی میزه و واشنگتن در برابر این اقدامات ساکت نخواهد موند. همچنین ترامپ امروز اعلام کرده که برای پایان جنگ اوکراین با پوتین گفتگو میکنه. دونالد ترامپ رئیس جمهور ایالات متحده اعلام کرده که سه‌شنبه با ولادیمیر پوتین همتای روس خودش درباره پایان جنگ اوکراین گفتگو خواهد کرد. ترامپ به خبرنگاران گفته که شاید سه‌شنبه خبری رو برای اعلام داشته باشیم. طی آخر هفته کارهای زیادی انجام شده. میخوایم ببینیم آیا میتونیم این جنگ رو متوقف کنیم؟ و learned a lot. We're doing pretty well, I think, with Russia. We'll see if we have something to announce maybe by Tuesday. I'll be speaking to President Putin on Tuesday. And a lot of work's been done over the weekend. We want to see if we can bring that war to an end. Maybe we can, maybe we can't, but I think we have a very good chance. What sort of concessions will you be seeking to have Putin make to get a deal done? Well, I think we'll, be talking about land. It's a lot of land. It's a lot different than it was before the war, as you know. And we'll be talking about land. We'll be talking about power plants. Because that's up, it's a big question. But I think we have a lot of it already discussed very much by both sides. You'll ask him. Ukraine and Russia. You'll ask him. We're already talking about that, dividing up certain assets. اما کایا کلاس مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا به این اظهارات دونالد ترامپ واکنش نشون داده و گفته که شرایطی که روسیه برای آتش‌بس در اوکراین مطرح کرده نشون میده مسکو به دنبال صلح نیست. همزمان روسیه خواستار تضمین‌هایی برای جلوگیری از عضویت اوکراین در ناتو شده، در حالی که پوتین از آتش‌بس حمایت میکنه شرایط سختی برای اونها تعیین کرده. زلنسکی رئیس جمهور اوکراین پوتین رو به تلاش برای تخریب تلاش‌های دیپلماتیک متهم کرده. و اظهارات علیرضا دبیر و واکنش کاربران. علیرضا دبیر رئیس فدراسیون کشتی جمهوری اسلامی توی یک برنامه تلویزیونی گفته خیلی‌ها خواستن تخریب بشند اما نشدند. همزمانی این اظهار نظر با زادروز رسول خادم قهرمان پیشکسوت کشتی ایران باعث شد که کاربران در شبکه‌های اجتماعی اون رو کنایه‌ای به خادم و کمک‌های او به اقشار کم برخوردار و آسیب دیدگان بلایای طبیعی تلقی کنند. آقا تختی میگم چون خیلی از زوایای زندگی آقا تختی رو ندیدن. مثلا ایشون زلزله بوئین زهرا واقعا نرفت تختی بشه. تختی اصلا نرفت تختی بشه، خدا کردش تختی بود. خیلی ها میخوام برن بشن نمیشه. خودمو میگم میخوام خودمو مطرح کنم نمیشه. که آقای خادم محبوب و دوست داشتنی هست در نظر مردم ایران. خب این موقعیت رو نداره دبیر، بر همین دیگه خودتون جمله رو کامل کنید خودتون. بله. و الان نوبت میرسه به برنامه شیرین سالیتوک. بریم برنامه رو با هم ببینیم. درود، حالتون چطوره؟ خوبید؟ همه چی خوبه؟ من که والا خیلی سر حال نیستم. این همه پیروزی جبهه مقاومت و حسن نصرالله و حماس و هنیه اینا کم بود. این آخر سالی حوثیای یمن هم دارن پیروز میشن. ما چقدر بشینیم اینجا پیروزی های پی در پی اینا رو تماشا کنیم تا کی هی ما بازنده باشیم و اینا پیروز بشن؟ البته من شک داشتم یکم به پیروزیشون، بعد که این رئیس صدا و سیما راجبشون حرف زد مطمئن شدم که این حوثی‌ها در حمله‌ای که دیروز پریروز آمریکا بهشون کرده تا حد بسیار زیادی پیروز شدن. شکسته شدن هیمنه رژیم پوشالی و آماده باش دائم جبهه مقاومت که همین روزها و ساعتها مشاهده میکنیم انصارالله سرافراز و قهرمان و مقاوم یمن در برابر رژیم سفاک و در برابر حامی اصلی اون آمریکای جنایتکار لحظه درنگ به خودش راه نمیده، ضرب الاجل تعیین میکنه، در لحظه پایان ضرب الاجل اقدام میکنه و در راه ایستادگی و مقاومت و پایداری خودش زن و کودک رو هم
این ملت بزرگوار تقدیم میکنن به درگاه خداوند. ده‌ها شهید و زخمی در حملات دیشب آمریکای جنایتکار به غیر واقعا آدم لجش میگیره از این حجم از پیروزی. هر کی با علی آقا رفاقت کرد ور افتاد. یعنی پیروز شد، ببخشید، واقعا پیروز شد. البته خب همیشه هستن عده‌ای که پیروزی ها رو نمیبینن و خود تحقیرن و میخوان بگن وعده صادق سه چی شد و اینا. مثل همین آخونده که دیروز گفته بود خاک و پرچم و ملت هستن، یعنی چی؟ مثل این دشمن خبیثی مثل اسرائیل علنا اومده حمله کرده. اینکه یواشکی نیست، اومده حمله کرده تا نزدیکی‌های مرز، با هواپیما اومده، با موشک‌های دوربرد شما رو زده، چند نفر شهید شده، تا منطقه بین دامغان و شاهرود اینها حمله کرده، موشکاش تا اونجا رسیده. بعد شما بگید بله خیلی خوبه، اگر دشمن به ما حمله کنه من با شکمم میزنم تو لگد دشمن. آقا هارت و پورت چه فایده داره؟ شما رهبریتون تصریحاً مکرراً، ملتتون مکرر، نیروهای مسلحتون فرمانده هاشون مکرراً گفتن آقا باید به اون وعده خودتون عمل بکنید. الان وعده صادق سه شما کاذبه یا صادق؟ چقدر باید بگذره؟ سلطان الان کیو داری تیکه خور میکنی؟ اگه داری میگی چرا بقیه به حرف عمود خیمه گوش نمیکنن، که خب علی آقا خودش 4-5 روز پیش اینو پت پت کرد. بعضی از ایرادها و انتقادهای دانشجویان به مسئولان در اثر بی اطلاعی است. چرا مثلا فرض کنید وعده صادق 2 در فنووق انجام نگرفت، فنووق انجام گرفت. اگر در فنووق انجام میگرفت فلان حادثه اتفاق نمیافتاد. خب درست نیست این درست نیست. اون کسانی که متصدی این کارها هستند به انقلاب دلبستگیشون، وابستگیشون، عشقشون، آمادگیشون کمتر از من و شما نیست. اونا نمیشه متهم کرد. محاسبه دارن، حساب دارن، با محاسبه کار میکنن. اون چی که انجام میدن اگه شما هم جای اونا بودید همین کار رو انجام میدن. بله، چی فکر کردید؟ همه چی حساب شده است. فکر کردید علی آقا همین جوری هر دنبیل موشک و آب گرم کن و موتورگازی ول داد سمت بیابونای اسرائیل که خون از دماغ هیچکی نیاد؟ همش حساب کتاب داره. الانم وقت غلاف قهرمانان است. آب گرم کنه و پنک سقفی ها غلاف تا ببینیم ترامپ چی دستور میده، تا مقتدرانه بگیم چشم. عرض کردم که من چند وقت پیشم گفتم الان فعلا صبر ایوب رو بورسه، وعده صادق و اینا فعلا پر. بعدم اینقدر خدای سیاه نمایی نکن حاج آقا که اصلا اسمتم نمیدونم چیه، اصلا آوای کدوم گلویی. اینقدرام که شما میگی اوضاع خیت نیست. الان شما صحبت‌های یکی از هم‌لباسای خودتو گوش کن. برای اولین بار در تاریخ نظام اقتصادی رژیم به هم ریخت. سرمایه گذاران خارجی رها کردن رفتن. خود سرمایه گذاران صهیونیستی اونجا رو ترک کردن رفتن. به برکت اقدام قهرمانانه حزب الله، میدونید این شرکت‌های استارتاپی رژیم صهیونیستی بیشتر در شمال اسرائیل قرار داره. 92,000 نفر از نخبگان این حوزه سرزمین‌های اشغالی را رها کردن رفتن و این شرکت‌ها تعطیل شدن. اینا برای اولین بار اتفاقات افتاده. ببین شما خدایی،
اصلا شرکت‌های اسرائیلی درشون تخته شده، ملت تو نکبت و بدبختی هن. همه مهاجرت کردن رفتن. تازه تبلیغ و فروش کوکاکولا و نسله که از شرکت‌های صهیونیستی هن ممنوع شده. حالا کاری نداریم که تو همین مشهد و دور و برا پر میشه، مهم اینه ذاتشون اسرائیلیه. الان سهام این دوتا شرکت با فرق سر خورده زمین. اینا رو هم ببینید خدایی. اگه سختته که ببینی یه بار از موتوری جنس بگیری دیگه سختت نیست. مثل این یکی که تو هم میتونی با خاک یکسان شدن غزه و از بین رفتن حزب الله رو نبینی و بیای به جاش بگی اتفاقا اسرائیل اوضاعش خیلی وخیمه و آمارای دروغ و پرت و پلا بدی. بعدم بابا اصلا شما چی کار دارید به این کارا؟ خود عمود خیمه فکر کردی الان پی صحبت هاست؟ الان علی آقا دیده کار از کار گذشته دیگه، با حافظ و سعدی و نظامی و اینا دوره همی گرفته، دارن دوره هم شعر تفت میدن و کیف میکنن. زمینه امروز برای سعدی شدن آماده است، برای حافظ شدن آماده است، برای نظامی شدن آماده است و میتوان پیشرفت. بخصوص زبانی که امروز شعر ما پیدا کرده، این زبان بی سابقه است. یعنی الان زبان همین شعرهایی که شما خوندید، این زبان یه زبان بی سابقه ایه. این ساخت دوره انقلابه. والا با شرایط مملکت زمینه امروز برای ایرج میرزا شدن بیشتر آماده است. آدم راه میره، قیمت ها رو میبینه، دلار رو میبینه، تحسین کننده حجاب میبینه، آلودگی هوا رو میبینه، بی آبی و بی برقی رو میبینه. واسه هر کدوم اینا میشه یه کتاب فوش داد بیرون. ولی خب به هر حال از جهتی علی آقا شعرشناس و شاعرشناسه. حتما یه چیزی تو این جیره خورا دیده که میگه زمینه واسه حافظ و سعدی شدن هست. چه شبهایی که در لبنان، چه شبهایی که در دشت عراق و شام، دشمنانش بی نشان گشتند و او جاوید ماند. هست یک نیم روی ساده تو از فسنجان ساگرین برتر. تو سردار سپاه عشق، بحر تقوا ابر رحمت کوه ایمان بود امام. ای که شوفاژ های بیمانند به تف دست هات رشک برند. شهید خطه خدمت تو را به دوش گرفتیم و ذکر خیر تو گفتیم بین آه کشیدن. به به، عجب اشعار سنگین و استخوندار و شینداری تلاوت کردن عزیزان. استاد از لاینا حافظ سعدی میخوای بکشی بیرون؟ عمو پورا این قشنگتر چرا میساخت که اردک تک تک و نمیدونم تک تک اردک. البته ما حالا خیلی تخصص نداریم، به هر حال شاید اینم یه سبکه واسه خودش، ما که اسم سبکشو نمیدونیم، ولی عمود خیمه تخصص در سبک شناسی داره، حتما اون میدونه. از هر کدوم از اینا یه چیزی داره و یه چیز اضافه‌ای بر اینها داره که این مخصوص اینه. خب این خیلی خودش چیز مهمیه. به سبک چیز و شعر به عبارتی دیگه. به هر حال بخت ما هم همینه دیگه، رهبر مملکت که تو باشی شاعراش هم همینان. ما از هیچی شانس نیاوردیم، بی‌صاحب ما از مافیام شانس نیاوردیم. این فیلم‌های مافیایی رو می‌بینی یه سری خوشتیپ خوش لباس خفن چون پولدار مافیایی، مثلا چیزای گرون مثل طلا و جنس و اینا. ما توی این مملکت مافیای سیب زمینی داریم. یعنی سیب زمینی صادر میکنن کیلو 15 تومن، وارد میکنن 35 تومن. ای بختت هی. ما یک میزان مصرف سیب زمینی در کشور داریم، تقریبا 1.5 برابر مصرف اون ما تولید داریم. چرا کمبود داریم؟ چون بیش از میزان مصرفمون اقدام به صادرات کردیم و افرادی که صادر کردن، به عنوان مثال سیب زمینی رو کیلو 15,000 تومان صادر کردن، بعد که کمبود اومده کیلو 35,000 تومان وارد کردن. من به شما قول میدم اون سیب زمینی که وارد شده سیب زمینی خودمونه. انبارهایی در کشورهای اطراف ما در واقع اینها زدن، کالای ما رو میبرن اونجا، وقتی کمبود میاد همونو وارد کشور میکنن با اسم کشور در واقع ثالث. ببینید این یک مافیاییه.
اینو باید نهادهای نظارتی، وزارت محترم جهاد کشاورزی به همراه نهادهای نظارتی ورود بکنه. چه کسانی این صادرات رو انجام دادن و آیا این صادراتی که انجام شد به مصرف اون کشور صادر کننده رسید یا مجددا داره برمیگرده داخل کشور؟ مگه فراموش کردید قضیه چای دبش رو؟ چای دبش چه اتفاقی افتاده بود؟ چای‌های بی‌کیفیت ایرانی بعضاً سنواتی میرفت کشور امارات به عنوان چای ممتاز هندی وارد کشور میشه. یعنی سیب زمینی خودمون رو به خودمون میندازم. به خدا مدیون منو 7 پشت منید اگه فکر کنید گنده های اینا ربطی به جمهوری اسلامی ندارن. یه نمونهش همین چای دبش که این گفت. دیدید که هیچ جوره مسئولین نظام به این پرونده ربط نداشتن. میگم دیگه قربونش برم، ما از هیچی شانس نیاوردیم. تو این گیر و دار و بدبختی من قصه اینم باید تحمل کنم. میگه یکی پیدا شده تو ایران شده رقیب سالیتاک، اخبار رو به طنز میگیره. بنابراین چاره دیگه ای نداریم. ما حتی مثلا الان تو بازار شما بعضی موقع شبکه خبر داره نشون میده مستقیم بازار، اصلا اونجا موتور اصلا میتونه حرکت بکنه. تازه موتور ما اونجا یه سری آدمای پیاده گذاشتیم با کیف احیا که بتونن تو این مسیر حرکت کنن، برسن اگر خدای نکرده با این قیمتا یکی سکته قلبی کرد بتونن برسن بهش یه شوکی بدن، اقدامات اولیه درمانی رو انجام بدن، حالا یا موتور یا آمبولانس دیرتر برسه بتونن منتقل کنن. بچه‌ها تو ایران همه استعدادهای نهفتن و همه قابلیت سالیتاک درست کردن رو دارن ماشاءالله. البته این قیمت‌ها تا سال تحویل باعث سکته مردم میشه. افزایش حقوق براتون لحاظ کردن، چه افزایش حقوقی؟ 45%. میدونی یعنی چی؟ یعنی هیچی. یعنی موی فر خورده. یعنی 7 تومن پایه حقوق شده 10 تومن. زیبا نیست؟ اما خب خدا رو چه دیدید؟ شاید 1404 همونی شد که دلمون میخواد و اوضاع مملکت به کلی فرق کنه. خب فردا چهارشنبه سوریه، باز طبق معمول که دیروز و پیروز اینا گفتم، امیدوارم سمت نارنجنگ و بمب و اینجور چیزا نرید و یک چهارشنبه سوریه کاملا آریایی برگزار بکنید و فیلم بگیرید و برای ما بفرستین. این شماره رو لطفا یادداشت بفرمایید. این شماره رو به کارگردان گفتم نگه داره که شما قشنگ توی گوشیتون سیو بکنید و فیلم های چهارشنبه سوریتون رو از هر کجای دنیا که هستید برای من بفرستید. لطفا روی فیلماتون صحبت بکنید، زمان و مکان هم بگید و این هم آیدی تلگرام برنامه است. سفره‌های حفصیتونم اگر چیدید لطفاً برای من فیلم بگیرید و بفرستید. اگر روی فیلمم اولش بگید سلام سالومه که من دیگه خیلی ممنون میشم. پس منتظر ویدیوهای چهارشنبه سوری شما هستم. با ادامه مراتب‌ها برمیگردیم. شما میدونید من چقدر دوستتون دارم و تا آزادی ایران اینجا همه چی در هم خواهد بود. Let's go. I'ma say it. Gonna take it. I'ma slay it. I'ma state it. Gonna shake it. I'ma play it. And I know where I at. Giving us rules, I don't know about that. I don't know about that. When I know what I want and I know where I at. با هم تصور می‌کنیم از گذشته‌ای روشن تا آینده‌ای روشن. از هم حمایت می‌کنیم. ایرانی از ایرانی. یک ملت، یک رسانه، یک دنیا حرف که باید شنیده شه.
حرفای نسلی که میخواد روایتگر باشه نه تماشاگر. شاید گره‌ای باز شه، شاید چراغی تو ذهنی روشن شه، شاید تغییری ایجاد شه. پس تو هم اگر میخوای بخشی از این تغییر باشی، جوین کن. بله، من قبل از اینکه بحث داغ و جنجالی مورد علاقه خودت رو شروع کنی میخوام بگم که ما پخش برنامه امروز رو باز کردیم روی یوتیوب برای همه عزیزان، همینطور بیشتر برای اینکه گیفت بدن به عزیزان دیگه، شاید اون همیهنانی که داخل ایران هستن که بتونن روز نوروز اگه میخوان دقیقاً از طریق یوتیوب هم برنامه رو ببینن، حمایت کنیم در همه جاها دقیقاً. و دیگه میتونم بگم خانم مهناز 20 هدیه نوروزی دادن. مهناز طرفدار منم هست. سلام مهناز جان، خیلی ممنونم که میای داره گنگ درست میکنه تو کامیونیتی. از من توی کامیونیتی ما برای خودت گروه درست نکن. یک گروه میزنیم من و تو ای، اون ایش برای علیه، ای اچ، آخه اونم علی حمید هم میشه. ویژوال 9 به من و توها پیوسته و همچنین آقای بابک، ازشون سپاسگزارم. آقای بابک هم 10 تا هدیه نوروزی اینجا دادن که دیروز هم ایدی خودمون دقیقاً. البته گرچه که من از واژه نوروز بیشتر خوشم میاد تا واژه نه اتفاقا خوبه که اون عید ما کش رفتیم ایرانیش کردیم. ما به اینم فکر کنم. من دوست دارم ایرانیش نگرد. حالا خیلی خوب، هر جو که دوست دارید. خب عرض کنم خدمت شما که یه اتفاق، خب حالا صداش هم صاف میکنه. نه اتفاقی که افتاده اینه که خبر جدی هم هست، بسیار مهمه. در طول شنبه و یک شنبه خبرهایی بود و خبرهای مهمی هم بود که دو رسانه عمده دولتی آمریکا، صدای آمریکا و رادیو فردا، رادیو اروپای آزاد که بخش فارسیش رو به نام رادیو فردا ما میشناسیم، به دستور آقای ترامپ، البته صدای آمریکا فعلا موقتا تعلیق شده پخش برنامه‌اش، و رادیو آزادی، رادیو اروپای آزاد یعنی هم رادیو فردا هم بودجه‌اش قطع شده. یعنی تا 2 هفته دیگه اگه پول رو پیدا نکنن یا نتونن کنار بیان با دولت آمریکا، برنامه‌هاش قطع میشه. قلبم با همه دوستانمه و اونایی که از این پلتفرم ها استفاده میکردن واقعا برای خبررسانی درست. خیلی از دوستای ما هستن که اونجا هستن. اما یه بحث عمده ای رو هم من داشتم بهش فکر میکردم که آقای ترامپ البته میگه این رسانه ها، یعنی دولت آمریکا، خیلی هم بیانیه شدید و لحنی بود که متهم کرده بودن این رسانه ها رو با شواهد مختلف، صدای آمریکا رو به افراط‌گرایی و بعد نفوذ دولت‌های مختلف از جمله جمهوری اسلامی و دولت روسیه که در پخش خبرهاشون تونستن نفوذ بکنن. حالا اینو بزنیم دیروز هم مفصل بهش پرداختیم. آقای چالنگی هم حضور داشتن، راجع به صحبت کردن. عزیزان میتونن برن ببینن اگه علاقه دارن. ولی من اصولاً یک سوالی داشتم. قبل از اینکه این سوالو بکنم یه مقدمی هم باید بگم. پخش برنامه به زبان‌های مختلف از کشورهای مختلف در واقع یکی از اون پدیده‌هایی که در زمان جنگ جهانی دوم باب شد. اول متفقین بودن که این کار رو میکردن. دولت آلمان بسیار فعال بود. ببین رادیوی برلین علاوه بر این که به زبان انگلیسی برنامه پخش میکرد برای مخاطبانش در بریتانیا، به خاطر اینکه ایران موضع بی‌طرف گرفته بود، به زبان فارسی هم برنامه پخش میکرد. بهرام شاهرخ معروف هست که پشت میکروفون عربده میکشیده تا اون زمانی که دولت آلمان فکر میکرده میتونه ایران رو به سمت خودش ببره، طرفش بوده. بعد که رضا شاه فقید اعلام بی‌طرفی میکنه چه حرفای فحش خار مادر میداد، یعنی اینجور پشت میکروفون. از اون طرف بخش فارسی اون موقع میگفتن رادیوی لندن یا بنگاه سخن پراکنی انگلستان، امروز به نام BBC میشناسیمش، هم آمد در اصل که پروپاگاندای دولت آلمان رو خنثی بکنید. وقتی شما این برنامه‌ها رو میشنوید کاملا اینا یک جنگ تبلیغاتی هستن. رسانه‌های دیگه همینطور آمدن، رادیو مسکو آمد. بعد BBC البته اومد در سال 57 که دولت ملی رو در ایران ساقط کنه. فکر می‌کنم همه یک کمی من مخالفتم دارم با بذار من حرفمو تموم کنم، سوالم هم بپرسم. زبان‌های مختلفی آمدن، رسانه‌های مختلفی آمدن، از ژاپن گرفته چین، هنوز رادیوی دولتی هند به زبان‌های مختلف برنامه پخش میکنه، صدای آمریکا به زبان‌های مختلف خبررسانی میکردن، به ویژه به کشورهایی که میگن جریان آزاد اطلاعات وجود نداره. خب یه زمانی این امکانات در اختیار دولت‌ها بود فقط، درسته؟ پخش برنامه از واشنگتن به ایران، به کره شمالی، چیزی هم که
الان دنیای رسانه عوض شده و سوال عمده اینجاست. همینجا تو بریتانیا الان بحث با سرویس جهانی BBC چه بکنیم. می‌خواستم نظر شما دو نفر رو بپرسم. در سال 2025 به نظر شما چقدر جا وجود داره، یعنی چقدر هنوز این رسانه‌هایی که به زبان‌های مختلف برنامه پخش می‌کنن. این رو هم بگم شاه فقید و آقای قطبی، رادیو ایران یک زمانی به 42 تا زبان برنامه پخش میکرد خودش. هنوز این رادیوی جمهوری اسلامی عربی و مربی و اینا، یعنی همه این امکانات رو دارن. کدومتون میخواین نظر بدین؟ باشن یا نباشن، یا بخششون باشه یا نباشه؟ من فکر میکنم که با بودن و نبودنشون راستش به ما خیلی ربطی نداره. به هر حال این انتخاب هر دولتیه که بتونه تصمیم بگیره که رسانه داشته باشه. اما بحثم اینه که نه ولی آیا اثر هم دارن هنوز؟ خب میتونن اثرگذاری داشته باشن، ولی بحث من اینه که اصولا دولت هم که این خیریه که نیستن، اینا از مالیات شهروندان خودشون هزینه رسانه رو پرداخت میکنن، بنابراین اهداف سیاسی هم پشتش هست. من میخوام مثلا بحثم هم صرفا رسانه های فارسی زبان نیست، اتفاقا میخوام خیلی کلی‌تر و جهانی‌تر. البته این موضوع BBC رو در زمان 57 حتما میخوام بهش اشاره کنم و نقشی که در ساقط کردن دولت ملی، پروپاگاندایی که ایفا کرد و خیلی جالبه. میخوام همیهنانمون بدونن که از ابتدای زمانی که این فاجعه 57 اتفاق افتاد تا 9 ماه بعدش که سفارت آمریکا رو اینها اومدن و تسخیر کردن، این انقلابیون، BBC اصلا به جنایاتی که در اون دوره اتفاق میافتاد چندان نپرداخت. جنایاتی که اتفاقا در اون 9 ماه بیشترین میزان جنایت اتفاق افتاد، اعدام‌ها و جنایاتی که من شنیدم کردن، گزارش کردن، محافظه‌کارانه تر. اینم پس دقیقاً بگیم محافظه‌کارانه تر بود و مشکل دقیقاً همینه الان، به خاطر اینکه میترسن خبرنگارشون از ایران بندازن بیرون. نه به دلیل اینکه الان که می‌خواستن خبرنگار نداره ایران. نه این زمان داریم از زمان 57 صحبت می‌کنیم که البته که اینم بگم که می‌خواستن ارتباطشون رو از دست ندن با نگران سفارت بریتانیا اسلامی. نمونهش گفت نگران سفارت بریتانیا بودن. میخوام اشاره کنم به نمونه‌ها، میتونیم بر اساس نمونه‌ها صحبت کنیم. بهار عربی، پوشش بیشتر این رسانه‌ها از بهار عربی از کشورهای تونس و مصر بسیار، در همین بریتانیا بسیار به بهار عربی در تونس و مصر پرداختن، در بحرین کمتر. میدونی چرا؟ به دلیل منافع و ارتباطی که دولت انگلیس با بحرین داره. یا عربستان سعودی هم آنچنان پوشش ندادن. بله. در دیگه میدونیم بعد از اتفاق افتادن 7 اکتبر، اون فاجعه و جنایتی که اتفاق افتاد، حمله گروه تروریستی حماس به اسرائیل اتفاق افتاد و خب همه میدونن که سوگیری ها بیشتر به چه سمتی بود. حتی BBC عربی که اصلا بسیار از کارمندانش چنان سوگیری ضد اسرائیلی و به نفع فلسطین داشتن، علی احتمالاً میدونه خیلیانشون امروز از بنیانگذاران شبکه الجزیره قطر هستن. بنابراین با ذکر مثال حرف بزنیم، در همین بریتانیا همون زمانی که ماجرای ایرلند شمالی بود، دولت انگلستان تا یه دوره‌ای بر اساس منافع ملی خودش پوشش آنچنانی پوششی نمیداد به داستان‌های ایرلند شمالی. یعنی میخوام بگم که بحث من این نیست که باشن یا نباشن، بحث من اینه که ما باید با این دید نگاه کنیم که این رسانه‌ها خیریه نیستن، منافع کشورهای خودشون رو در نظر میگیرن. بنابراین من همیشه اینو وکیل مدافع شیطان بشم. این رسانه‌ها میگن که منافع ما و دلیلی که ما داریم اینها رو میذاریم اینه که آزادی بیان، یک مثلا BBC میگه بریتیش ولیوز یا ارزش‌های بریتانیایی، صدای آمریکا میگه در اون چارترش یا قوانین سردبیریش میگه ارزش‌های آمریکایی، و میگن آزادی بیان و چرخش آزاد اطلاعات این بخش منفعت ماست، به نفع ماست که مردم بدونن. من دارم نظر اون طرفو میگم. آزادی بیان از دید اونا بازم بر اساس افرادی که در اون رسانه‌ها کار میکنن. خب ما دیگه نمونه‌هاش رو دیدیم دیگه، رسانه‌هایی که مشخصاً میشن صدای غیر رسمی حکومت ایران بر اساس افرادی که دارن درش کار میکنن و نگاهی که دارن و کنترل کردنش هم سخته. درسته. خب ببین، من همونجور که خب تینا گفت، دولت‌ها این رسانه‌ها رو و خودت هم اشاره کردی برپا میکنن که سیاست‌های خودشون رو بزنن. مثلا همون رادیو برلین، BBC، رادیو فردا، زمانی که آمریکا میخواستش که با بلوک شرق در واقع مقابله بکنه، رادیو فردا رو گذاشته اینا. ولی من اون چیزی که فکر میکنم از زمان کووید یه
یه تغییر بزرگی در رسانه بود. وقتی که تولید محتوا، تولید خبر افتاد به دست شهروندان. یعنی من میخوام بگم مثل یک کاتالیزگر این دوره، این پریود کووید عمل کرد که نقش رسانه رو کلاً تغییر بده و از اونجا بود که واقعاً خیلی جاها به این فکر افتادیم که شاید اصلا رسانه شکل سنتیش دیگه بی‌معنا شده و الان که دیگه ما از داخل ایران می‌بینیم چنل های یوتیوب زیادی هست، حالا کاری به خوب و بدیش نداریم، خیلی خارج از ایران دارن این محتوا رو تولید میکنن. من فکر نمی‌کنم زبان فارسی دیگه نیازی داشته باشه که اون سرویس جهانی به زبان فارسی بخواد. خیلی نکته جالبه. اگر اجازه بدی من یه چیزی بگم. من فکر میکنم ایران خیلی مثال دشواریه برای این تصمیم گیری. چرا؟ به خاطر اینکه تا یه اندازه خدا رو شکر اون موقعی که حکومت اسلامی آمد ارتباطات شکل گرفته بود. این ارتباط بیرون و خارج وجود داشت. ما هموطنانی رو داشتیم که از لس آنجلس با کاست و VHS به ایران محتوا میفرستادن. اما و یک دوره‌ای باید گفت اگر این رسانه ها نمی اومدن، عافیت باشه سرکار خانم، صبر اومد. اگه این رسانه ها واقعا این دیوارهای آهنین رو نمیشکستن، شاید هیچ کدوم از ماها نمیدونستیم در بیرون از ایران چه اتفاق میفته. ایران اونطوری نبود. اما مثلا و بعد ما یک جمعیت بزرگی مهاجر در بیرون از ایران داریم که عشقشون همینجا رو نگاه کن که چه جوری داره مستقل سعی میکنه با کمک آبونمان مردم بمونه. اما یک کشورهای هستن اینطوری نیست تینا و شیدا. مثلا برمه یا کره شمالی واقعا از بیرون چطوری در زبان فارسی دیگه این بیمار، یعنی بعضی جاها واقعا نیازه. در افغانستان واقعا نیاز، البته کمتر توی سالهای اخیر به خاطر اینکه اونم اون ارتباطات چک گرفت، دوباره طالبان اومد سراغشون. یا مثلا تبت واقعا به این صدا برای چند صدایی نیازه، به خاطر اینکه امکاناتی که دیگه به اون فرهنگ بیرون و درون. ما باید بدونیم راستش ما راجع به ایران میدونیم. من نمیدونم که چقدر نقش مخرب ایفا میکنن رسانه‌های کشورهای خارجی یا منافع خودشون رو در مورد برمه، در مورد افغانستان. یعنی میدونیم من حرف بسیار جالب. در مورد افغانستان یه چیزی رو بگم. افغان‌ها هرگز BBC رو فراموش نمی‌کنن به خاطر یک چیز. میدونین چی؟ سال 1995 وقتی طالبان داشتن شکل می‌گرفتن، میدونین BBC طالبان رو چی ترجمه کرد به انگلیسی؟ Student Movement، جنبش دانشجویی. طالب مگه میشه اصلا کسانی که در کوه‌ها بودن و ولی نمیدونستن. یعنی ببین و بعد ببین و بعد این یهو میشه و واقعیت میشه و شکل میگیره و تا بیای اینو جمعش بکنی. ببین وقتی توی ابررسانه داری، یک ابربلندگو داری، این رو از اینجا بذاری اینجا، خیلی تغییرش بزرگتر. یعنی من فکر میکنم حتما بودن رسانه ها خوبن با هر عقیده‌ای. منم به این باور دارم حتما. ولی آیا اینکه نیاز بهشون جامعه داره یا نه یه بحث جداییه، ولی باید قبول کرد که رسانه شکلش ببین به نظر من تک شده. صدایی اگر مدل خوبی بود، الان صدا و سیمای جمهوری اسلامی توی چین، همه اون چیزایی که تک صدایی‌ان میتونیم مثال بزنیم. من هیچ وقت با تک صدایی موافق نیستم و به نظر من رسانه ها با هر عقیده مختلفی که دارن باید کار بکنن. خب یه رسانه میتونه خیلی هدفمند ضد منافع ملی تو کار کنه. من میتونم نگاهش نکنم. اون انتخاب شعور مخاطبه که انتخاب کنه نگاه بکنه یا نگاه نکنه. با نگاه نکردنش اتفاقا نشون بده که اون دیگه جایی توی اون جامعه نداره. خیلی ببخشید این سیمای آزادی چیه؟ خیلی کی میشینه اینا نگاه میکنه؟ خب اون خیلی برای خیلی مشخصه. این برای من یه استیتمنت که نشون بده که اون عقیده شکست خورده در جامعه ایرانی. ولی خب خیلی هم این صداها رو نگاه میکنن با این دید که ببینیم لندن چی میگه، ببینیم آمریکا چی میگه، ببینیم من به این فکر میکنم که ما باید به شعور مخاطب اون احترام بذاریم و بگیم که تو میفهمی که چی انتخاب کنی، ببینی چی انتخاب. اگه فیلتر بکنی نه خب ولی نکتهش جالبه. ولی تاثیر اون صندلی هستینا. نه اجازه بدید بگم. من لجم میگیره. آخه من لجم میگیره وقتی نقش مردم رو نمیبینیم. من نقش مردم میبینم. نه تو رو نمیگم کلا. نه یه نکته رو خودت به خوبی اشاره کردی. خب اشاره کردی که این از صدای اینجا میاد. این یعنی شفافیت. ببین نه اینطوری نیست. شما یه رسانه‌ای داری هدف و ایدئولوژیش مشخصه، صداقتی در اون داره. صداقت نه به معنای مثبتش دارم میگم، مشخصه چیه. خب
اما یه رسانه‌ای داری که بسیار هوشمندانه جور دیگه این میخواد به تو ضربه بزنه. خب ممکنه که افرادی باشن که هنوز نشناسن، ندونن و آگاهی نمیشه، ولی زمان میره و میفهمن. ما خیلی نقطه هایی بوده که در همین خبررسانی های فارسی مردم جلوشون ایستادن. آره. و من اما نقطه هایی هم بوده که ابتدا شناخت کافی راجع به حرکت وجود نداشته، ولی خب بعداً به وجود اومده. یعنی میخوام بگم جامعه انسانی همیشه. ولی بچه‌ها من یه چیزی رو اینجا بگم، در این رسانه ها اون قشری که سردبیر میشن، اون قشری که مدیر میشن، نقش مهمی رو دارن و من نمیخوام حتی بگم هدفمند. کشورهای آزاد هست، دولت‌ها نمیرن به اینا بگن چیکار کن، اما حتی اگه اون رسانه ها بی‌طرف باشن، این سردبیرا، حتی اگه سردبیرا هم بی‌طرف باشن، یک چیزی رو ما نمیتونیم از نظر خارج کنیم. به انگلیسی بهش میگن unconscious bias، یعنی تو ناخودآگاه سوگیری داشته باشین. من هیچ وقت از خاطرم نمیره میخواستم با بگم اسم بیارم یا نیارم؟ نه میخواستم با کسی مصاحبه بکنم و سردبیر انگار مثلا طرف جزام با این میخوای بری مصاحبه کنم. آره مگه چی شده؟ مگه چی شده؟ در پایان نشون میده سوگیری رو. این خیلی حرفای قشنگه اینا، بله، جریان آزاد اطلاعات و این حرفا، ولی میخوام بگم که نه روزنامه‌نگار قراره فرشته باشه، نه رسانه قراره منزه باشه از هر چیزی. و اینکه یه چیزی بگم، این رسانه حتی میتونه عامل جنگ و کشتار هم بشه. نگاهی کنیم به سوابق رسانه‌های دیگه. دقیقاً. ولی تو یعنی تو معتقدی رسانه‌ها باید بستشن؟ نه، معتقد نیستم رسانه‌ها باید مردم آگاه باشن، اما باید با به دیده تردید به هر رسانه‌ای که کشور دیگه این منابعش رو تامین به هر رسانه‌ای، به عنوان به هر رسانه‌ای، نه رسانه اگر که بود این شرایط، نه به هر رسانه‌ای، نه یه ذره پیچیده است بحثش، این تهیه کننده آره گوشمون سوراخ شد. بس خوب بود دیگه. ولی گفتش 5 دقیقه بهتون اضافه دادم. اما خب خبرها هم خیلی مهمه. تحولاتی که در خصوص یمن و حوثی‌ها اتفاق افتاده، همراه بشیم با آناهیتا همکارم و فرشاد تا جزئیات بیشتری رو بهمون ببینیم. اما همونطور که ابتدای برنامه هم خدمتتون گفتیم، دامنه تنش‌ها میان ایالات متحده و جمهوری اسلامی کشیده به مناقشه یمن و دونالد ترامپ مطلبی رو در شبکه اجتماعی تروث منتشر کرده و جمهوری اسلامی رو عامل سازماندهی و هدایت حملات حوثی‌ها نوشته و تأکید کرده که هیچ کس نمیبایستی که فریب بخوره. صدها حمله‌ای که توسط حوثی‌ها، ترامپ نوشته، اوباش و جنایتکاران شرور مستقر در یمن که مورد تنفر مردم یمن هستن انجام میشه، همگی از ایران نشأت گرفته و توسط این کشور طراحی میشه. ترامپ در تروث سوشال نوشته. دونالد ترامپ همچنین در این مطلب خودش تأکید کرده که جمهوری اسلامی در پشت پرده تمام این اقدامات قرار داره. نوشته که ایران نقش قربانی بیگناه رو بازی میکنه و مدعیه که کنترل این تروریست های سرکش رو از دست داده، اما چنین نیست. اونها حرکات رو دیکته میکنن، سلاح و پول در اختیارشون قرار میدن، تجهیزات نظامی پیشرفته و حتی اطلاعات نظامیشون رو تأمین میکنن. و ترامپ هشدار داده که هر حمله جدید حوثی‌ها با نیروی عظیم پاسخ داده خواهد شد و این پاسخ ممکنه تنها به یمن محدود نمونه و هر شلیکی که توسط حوثی‌ها انجام بشه از این لحظه به بعد به عنوان شلیکی از سوی ایران و تحت رهبری ایران تلقی خواهد شد و ایران مسئول اون خواهد بود و پیامدهای اون رو متحمل خواهد شد و این پیامدها ترامپ گفته که بسیار سخت خواهد بود. دقایقی پیش، یعنی در واقع لحظاتی پیش، رسانه‌های بین‌المللی از قول رسانه‌های وابسته به حوثی‌های یمنی از انجام حملات تازه‌ای علیه بندر حدیده یمن نوشتند. حملات هوایی آمریکا پیش از این حمله آخر هم ادامه داشت. سنتکام یک ویدیوهایی رو از این حملات منتشر کرده، با این توضیح در صفحه ایکسشون قرار دادن که عملیات علیه تروریست‌های حوثی تحت حمایت جمهوری اسلامی، جنگنده‌های آمریکایی، پیش از حمله دقایق پیش بامداد امروز هم مواضعی رو در بندر حدیده واقع در قلمرو تحت کنترل حوثی‌ها هدف قرار داده بودند. قبل از اون هم مایک والتز، مشاور امنیت ملی کاخ سفید، پیرامون
حملات هوایی اخیر ایالات متحده به یمن اظهار نظری داشته بود و تأکید کرده بود که این حملات علاوه بر رهبران حوثی جمهوری اسلامی رو هم مسئول شناخته است و والتز گفته بوده که ایران از طریق حمایت از حوثی‌ها به حملات علیه کشتی‌های جنگی آمریکا و تجارت جهانی دامن زده و ایالات متحده نه فقط حوثی‌ها بلکه ایران و سایر حامیان این گروه رو نیز هدف قرار خواهد داد. مشاور امنیت ملی کاخ سفید تاکید کرده بوده که همه گزینه‌ها از جمله اقدام نظامی علیه جمهوری اسلامی همچنان روی میز هست. و اما عباس عراقچی وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی امروز سرش خیلی شلوغ بوده. از یه مکالمه تلفنی 30 دقیقه‌ای با ایوایا تاکاشی وزیر امور خارجه ژاپن در مورد برنامه هسته‌ای ایران گرفته تا حضور در کنفرانس خبری اسماعیل بقایی و همچنین اعلام این که سفری داشته به عمان و با وزیر خارجه عمان در مسقط دیدار و گفتگو کرده. عراقچی در حساب اکس خودش از این نوشته که جمهوری اسلامی در دفاع از صلح و ثبات به دیپلماسی پایبند هستیم و اینکه اولویت همسایگان جمهوری اسلامی هستند. معاون عراقچی کاظم غریب‌آبادی دیداری داشته با مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی. کاظم غریب‌آبادی که معاون حقوقی و بین‌الملل وزارت خارجه جمهوری اسلامی هست در حساب خودش در شبکه اکس از تعهد جمهوری اسلامی به همکاری با آژانس در چارچوب تعهدات پادمانی گفته و قادر بودن تهران و آژانس برای حل اختلافات موجود منوط به این که فشارهای سیاسی بیرونی به آژانس خاتمه پیدا کنه و رویکرد آژانس مستقل، فنی، بی‌طرفانه و حرفه‌ای بشه. اسماعیل بقایی سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی یک بار دیگه در مورد نامه دونالد ترامپ به رهبر جمهوری اسلامی اظهار نظر کرده و گفته جمهوری اسلامی بعد از بررسی کامل به نامه ترامپ پاسخ میده. بقایی تهدید کرده بود که استفاده از مکانیزم ماشه تبعات و آثاری داره که قطعاً متوجه طرف‌های مقابل میشه. تشکیل جلسه شورای امنیت راجع به موضوع هسته‌ای ایران نشانگر نوع سردرگمی در سیاست‌های 3 کشور اروپایی و باعث تضعیف نقش خودشون میشه. درباره نامه ترامپ هم بقایی گفته فحوای نامه با توجه به سخنرانی‌های عمومی ترامپ فاصله چندانی از این سخنرانی‌ها نداره و بر اساس اون عناصر تنظیم شده. ما فعلا بنای بر انتشار رسانه‌ای این پیام نداریم، ولی به طور کلی خدمتتون عرض میکنم اون چی که در رسانه ها منتشر شده عمدتاً گمان زنی است و مبنای دقیقی نداره. فحوای نامه با توجه به صحبت‌های عمومی رئیس جمهور آمریکا از اون صحبت‌ها فاصله چندانی نداره و بر اساس همون عناصر تنظیم شده. علالرسول پاسخ ما به این مکاتبه بعد از تکمیل بررسی ها از طریق مقتضی داده خواهد شد. سخنگوی وزارت امور خارجه جمهوری اسلامی همچنین از این گفته بود که مسیرهای برون رفت از چالش تحریم‌های نفتی رو نظام پیدا خواهد کرد. هم نظر با سخنگوی دستگاه خارجه نظام، سخنگوی دولت هم گفته بود که به هیچ عنوان امکان به صفر رسوندن صادرات نفت ایران وجود نداره. بقایی همچنین گفته آمریکا و انگلیس همون حرکتی که انجام دادن برای کودتا الان هم به نوعی با تحریم‌ها به دنبال همون اقدام هستند. از یک نگاه میشه گفت واقعا همون حرکتی که تنها چند سال بعد از ملی شدن صنعت نفت دو دولت آمریکا و انگلیس انجام دادن از طریق کودتا و سرنگون کردن دولت منتخب ملت ایران، الان هم به نوعی با تحریم ها به دنبال همون اقدام هستند. میشه گفت این آقای بقایی اشاره داره به بحث نارضایتی‌های مردم از شرایط اقتصادی که داره هر لحظه بیم حکومت از این نارضایتی‌ها و ترسی که دارن از یک اعتراض گسترده دیگه مردم برجسته میشه. ما در اظهارات اخیر حسن روحانی هم در اون ویدیویی که منتشر شده بود ازش دیدار داشت با اعضای کابینه‌اش و اشاره کرده بود به اینکه یک مسئله امنیتی هست. حالا اون لفظ فاصله مردم از حکومت رو به کار برده بود، ولی میشه در اظهارات مسئولان نظام این رو در واقع درک کرد که چقدر نگران اعتراضات
مردم هستن. بله، برای بررسی جزئیات بیشتر این خبر مصطفی رشیدی تحلیلگر سیاسی روی خط اسکایپ همراه ما هستند. جناب رشیدی، با درود و سپاس از حضور شما در برنامه امشب. ترامپ گفته هر شلیکی که به وسیله حوثی‌ها انجام بشه از این لحظه به بعد به عنوان شلیکی از سوی ایران و تحت رهبری ایران یا جمهوری اسلامی تلقی خواهد شد و ایران مسئول اون خواهد بود. اشاره مشاور امنیت ملی کاخ سفید رو هم داشتیم به این نکته که گزینه نظامی علیه ایران همچنان روی میزه. از نگاه شما مسیر تنش‌ها داره به کدوم سو میره؟ درود بر شما. ببینید، خب جمهوری اسلامی از یک طرف اعلام میکنه که حوثی‌ها نیابتی‌های ما نیستن و از سمتی هم ترامپ اصرار میکنه برای اینکه اینا وابسته به شمال و الان هم که دیگه اتمام حجت کرده. مسئله‌ای که وجود داره باید بدونیم که حوثی‌ها نزدیکترین جریان نیابتی به جمهوری اسلامی هستن و مشابه‌ترین جریان به خود ساختار جمهوری اسلامی با توجه به این یک سرزمین در اختیار دارن، یک کشور رو مجهز به موشک‌های بالستیک، کروز و سیستم ضد هوایی و تشکیلات خیلی گسترده‌ای هستن. رفتاراشون هم مثل جمهوری اسلامی است. از سال 1986 که نطفه حوثی‌ها تشکیل شد، دقیقاً بعد از سفر حسین بدرالدین حوثی بنیانگذار جریان حوثی‌ها به ایران بود و دیدارش با خمینی و اون رهبرای جمهوری اسلامی و بخشی از شخصیت‌های ایرانی و عراقی بود که در جریان انقلاب 57 دخیل بودن. 18 روز ایشون در ایران میمونه و بعد از این جریان میره و در سعده جریان شباب المؤمن رو تشکیل میده که هسته اولیه و اون هسته ابتدایی همین حوثی‌ها است. بعد از این جریان و در سالهای بعد و در دوره سال 2000 و یعنی دهه 2000 و 2010 آموزش نیروهای حوثی در ایران شروع میشه، مخصوصا در دانشگاه علوم و فنون دریایی خامنه‌ای در زیباکنار رشت و بعد از اون ارسال سلاح و تجهیزات و موشک‌های خیلی زیاد به حوثی‌ها در جریان بهار عربی و خیزش حوثی‌ها علیه اون حکومتی که بوده بعد از این علی عبدالله صالح، عبدالرب منصور هادی. در ادامه حضور مستشاران نظامی مثل احمدی مقدم و عبدالرضا شعلایی که در اونجا حضور داشتن. در کل هم مردم ایران که میدونستن از اول و دستگاه امنیتی آمریکا به خوبی میدونن که جمهوری اسلامی چه نقشی در پیدایش و ادامه بحران آفرینی در این منطقه استراتژیک داره. مسئله‌ای که در اینجا من باید بهش اشاره بکنم این هست که علاوه بر حوثی‌ها و بحرانایی که جمهوری اسلامی درست میکنه، شرایط و فضای ژئوپلیتیک منطقه دقیقاً مثل سال 2000 و 2001 هست. شرایطی که در عراق بعثی حاکم بود الان در سال 2025 در ایران تحت اشغال جمهوری اسلامی وجود داره. جمهوری اسلامی به دلایل مختلف پرونده‌ای 10 برابر سنگین‌تر از صدام حسین داره، از جمله اون تجهیزات بالستیک و موشک‌های دوربرد، زرادخانه هسته‌ای که طبق گزارش آژانس 275 کیلوگرم که اگر به 93 یعنی قابلیت بمب هسته‌ای برسه به 425 کیلوگرم و ظرفیت ساخت 6 تا 10 تا موشک داره. بحث حمله تروریستی به اسرائیل رو داریم و 7 اکتبر مسئله حمایت از روسیه در حمله به اوکراین، حتی بنبست در ابتکار کمربند و جاده چین و در نتیجه با توجه به فضای ژئوپلیتیکی بین الملل و وضعیت ژئوپلیتیکی در منطقه از بعد از 7 اکتبر ما داریم به سمتی میریم که دقیقاً تاریخ داره تکرار میشه، همونطور که برای صدام اتفاق افتاد. و تنها یک چیز میمونه من در انتهای این رو اشاره بکنم چون بسیار مهم است، اینه که در طول این 46 سال آمریکا از فروش تسلیحات سود برده با وجود جمهوری اسلامی، ترکیه در بخش مسکن و گردشگری سود کرده، قطر و امارات و عربستان در بخشی از اون جایگاه ایران رو بردن، چین سود کرده، روسیه سود کرده. اما وضعیتی که جمهوری اسلامی در ژئوپلیتیک منطقه ایجاد کرده الان این سودآوری‌ها رو دیگه به صرفه نمیدونن این بازیگران و باید منتظر بود که چه اتفاقی خواهد افتاد. آقای مصطفی رشیدی تحلیلگر سیاسی، سپاسگزاریم از حضور شما در برنامه امشب.
اما در اینجا لازم هست که یک خبری که دقایقی پیش منتشر شد و به اطلاع بینندگان برسونیم. وزارت خارجه ایالات متحده در بیانیه‌ای اعلام کرده که رصد و بررسی شرایط فردی که ویزای ایالات متحده را دریافت کرده حتی پس از صدور ویزا هم ادامه خواهد داشت. در پستی که در اینستاگرام منتشر شده، وزارت خارجه ایالات متحده گفته که به طور مداوم شرایط دارندگان ویزا بررسی میشه تا اطمینان حاصل بشه که تمامی قوانین ایالات متحده و مقررات مهاجرتی رعایت میشه و در صورت عدم رعایت ویزای افراد لغو و اونها اخراج خواهند شد. گفته شده قراره که دولت دونالد ترامپ قوانین سختگیرانه تری برای کسب ویزای ایالات متحده وضع کنه و بر اساس گزارش در طول هفته‌های اخیر دولت آمریکا اقدام به شناسایی و اخراج مهاجران و دانشجویانی کرده که از گروه تروریستی حماس حمایت می‌کردن. من از خیلی از ایرانی‌ها تو این چند روز اخیر شنیده بودم که بریم الان ویزامون رو بگیریم که اگه این قانون اجرایی شد ما ویزا رو داشته باشیم، پس بنابراین اون اجرایی نخواهد شد. در واقع کسی حتی ویزایی داشته باشه میتونه از ویزا رو لغو کنن. در این بیانیه به وضوح گفته شده. به چه صورت است؟ الان به سمت دیگر استودیو خواهیم رفت ولی باز برمیگردیم و در خدمتتون خواهیم بود. بله رفقا، نوبت رسید به اون بخش جذاب تماس‌های تلفنی شما. شماره تماس براتون زیرنویس میشه، اون کیو آر کد جذاب هم میاد که بتونید شماره رو به روز رسانی بکنید. 2044 12 25 588 490 این شماره تماس هاست. چشمه تماس‌های پرمهرتون هستیم و با هم صحبت میکنیم. علی آقا ما در خدمت شماییم. من نبودم حجمه وارد کردن مثل که علی آقا به شما و من. آره در قیاب شما. آره ما سعی کردم حالا دفاع کنم ازت ولی بله خیلی شما لطف کردی. و اینکه آره دیگه به مسئله اینه که دنبال بهانه هستن بعضی‌ها، از بودن ما خیلی راضی نیستن. یک جریانی و بیشتر مخالفت سیاسیه. طبیعیه مسئله آقا، همه که نباید با همه حال کنن که خیلی هم بدشون دوست ندارن. آره ولی خب وقتی به دروغ و در واقع اون یه حاشیه سازی کشیده میشه اون یه بحث دیگه و تحریف در واقع واقعیات. چیزی حالا که حرفی که تو زدی رو در واقع مخاطبان ما حتما دیدند و میدونن در چه شرایطی گفتی و منظور تو در واقع اون به اون شکل نبود. ولی خب از اون کاه یک کوهی ساختند و یک حاشیه‌ای و اصلا علی آقا یه سری منتظر نشستن برنامه ما رو رصد میکنن برای همچین داستان‌هایی. مگه اون داستان و حاشیه‌ای که سر قاسم سلیمانی درست کرده بودن نبود؟ مگه سر لایوایی که یه سری آدمای معلوم الحال توی کلاب هاوس و اینا حسن و حسین اینا میذاشتن مگه نبود؟ یا مگه الان جدیدن یه سری نمیدن میگن خرج شبکه من و تو از پنتاگون میومد و از اینجا ما میدونیم و اینا. اما حسن حسین هم اولین بار اینو گفتن. چرت و پرتایی که فقط برای دیده شدن خودش مثل جاسویچی آویزون میشن به شبکه‌ای مثل من و تو که 14 سال کارش مشخص بوده چی بوده، مخاطبش مشخصه کیه، روندش، راهش و خط فکرش هم مشخصه چیه. حالا دست من و تو حالا خیلی مجازی نمک هم نداره، یعنی کسی که مثلا یه سال اومده اینجا کار کرده، چرا از مانتو فروشی اومده اینجا کار یاد گرفته و رفته و شروع کرده علیه من و تو مثلا. شما به همون توییت داری اشاره می‌کنی؟ نه به حسن و حسین میگم. من یه توییتی هم خوندم، یکی که یکی دو سال اینجا کار کرده نشد، آره من و تو رو ما کارمندای زبده میگردوندیم و حالا ما رفتیم و دوست دارم بهشون بگم تا پیش از من و توتون رو بیارید رو کنید ببینم کجا کار میکردید، شغلتون چی بود، حرفتون چی بود. الان به خودتون میگید روزنامه نگار، الان به خودتون میگید خبرنگار. تا قبل از من و تو کدوم خبر رو تولید کرده بودید؟ کدوم روزنامه رو نگاریسته بودید، نگاشته بودید؟ اونو واسه ما رو کنید، ما حرفتون رو قشنگ میپذیریم. و اگر در سیاست تضعیف من و تو توسط بعضی‌ها نبود اصلا جای دیگه هم نمیگرفتنشون. ولی حالا کار ندارم. حالا اون ولی من حسن حسین میگم که شروع کرده یه سال مثلا کار کرده اینجا و به اندازه 14 سال داره خاطره میگه و خاطره دروغ و دبنگ و همه این چیزها. و خب این نشون میده که بعضیا انقدر ضعیفند و برای اینکه تحویلشون بگیرن دوباره خاطره از 14 سال پیشش تعریف میکنه و من این کارو کردم، من شاهد این بودم و همه اینها دروغه. من و تو به هر حال برادریشو به قول معروف ثابت کرده به مخاطباش. من و تو هم، حالا تو حالا قدیمی ولی ما میم اینجا مثل بقیه که اومدن رفتن، ما چیز نداریم. من و تو به عنوان یک تشکیلات، یه رسانه‌ای که مردم باش ارتباط برقرار میکنن کار خودش رو درست انجام داده و با این حاشیه سازی حالا لطمه‌ای بهش وارد نمیشه. اون چیزی که آزاردهنده است همین نمک نشناسی است. من از این ناراحت میشم. جوابم حالا نمیدم خیلی. حمله به تو هم، به اون ماجرای ویدیو و اینها
ویدیو از تو تقطیع کرده بودند و هی همه جا منتشر میکرد. عالیه. سر همون بود. حالا میذارم خودت توضیح بدی درباره منم که موضوع رسانه ها بود که من واقعا ببین ماجرا اینه که من صدای آمریکا و اینها رو خیلی مسئله گردش آزاد اطلاعات و اینا نمیدیدم. در واقع یک رسانه‌ای بود، خوب بود، حالا یه دولت خارجی برای منافع خودش راه انداخته بود و اینها. و نقد من به اون صدای آمریکا اون برنامه‌هایی بود که یک سری جریانات ضد ایرانی توش در واقع بولد می‌شدند، امکان وجود و بروز پیدا می‌کردند و خب من به اون نقد کردم. گاهن علی آقا موضوعاتی می‌پرداخت که اصلا دغدغه مردم ایران نیستن. مثلا اینی که الان من اگه تو رابطم اون بره با اون یکی یه دوست دیگه بگیره بیاد بعد رابطه من به من بر بخوره ما سه تا با هم دیگه چه شویم، الان دغدغه ما نیستش. ما الان غم نان داریم، غم مسکن داریم، غم محیط زیست داریم، غم رفاه داریم، غم آزادی داریم، غم اعدام بچه‌هامون رو داریم، غم زندان دادخواها رو داریم. یعنی اینا اصلا دیگه محلی از اعراب نداره الان دست کم. آره حالا برنامه چه میدونم سرگرمی ساخته و اینا من کاری ندارم، حالا خوبه هر کی بسازه، ولی این وک بازی‌ها که بهش میگن دیگه تو خود غربم الان صداشون در اومده که به اینقدر دیگه شورشو در نیارید. و آره حالا من کاری واقعا به اون مسئله‌ام نبود، حالا میتونه کسی دوستاش ببینه نبینه، ولی موضوع اون اجندای سیاسی، برنامه سیاسی بود که پشت بعضی از در واقع برنامه‌هاشون بود که چه می‌دونم یه سازمانی رو می‌آوردند و سازمانی که از همه جا رونده ولی اونجا تبلیغش می‌کردن. از این جهت من نقد کردم، ولی خب حس همدلیمو با کارکنان اونها به خصوص کارکنان ایران دوستشون اعلام کردم. دست شما هم درد نکنه علی آقا. بله به هر حال ما نظر شخصیشون در رابطه با صحبتی که من کردم، من خیلی دلم میخواد بریم یه بریده ویدیو ببینیم اول از مستند آریامهر، بعد برگردیم من توضیح بدم. اون هر وقت آماده بشه قطعا بهش خواهیم رسید و خواهیم پرداخت. اما تو این فاصله من چند تلفن پاسخ بدم تا ویدیومون آماده بشه. آقای فرزین از تهران بهمون زنگ زدن. فرزین درود بر تو، رو خط هستی. امید درود بر شما، خسته نباشید. بریم ماهتون جناب فرزین. آقا امید، اول که من فکر میکردم تو امپراتور تکرار نشدنی هستی و همتا نداری، ولی یک هفته نبودی فهمیدم که علی آقاها کار رو در آوردن. شبکه من تو پر از امید هست واقعا. بله آقا فرزین، بچه‌ها ابعاد گوناگونی دارن به فصلش رو میکنن. به هر حال من اگه اینجا نشستم بچه‌ها رخصت دادن بهم که نشستم، وگرنه خودشون همه این کارن. واقعا درود به شرفشون. امید جان، اطراف من لرزشی های غزنه رو هستن. لایو شما رو نگاه میکردم. بله. این کوچیک شدن فضای استریو شما رو نشانه استیصال میدونستن و با یه شماتت خاصی به موضوع نگاه میکردن. حالا با زبان قلم یه چند خطی رو نوشتم، میخونم براتون پاسخ لرزشی ها. خواهش میکنم. فقط اگه تلفن من قطع شد بچه‌ها بگو با من تماس بگیرن. چشم بچه‌ها، قطع شد تماس بگیرید با آقا فرزین. گفتم آقا فرزین. بینندگان، هم میهنان، ایرانیان، ای فرزندان کوروش کبیر، اگر عقاب هنگام اوجگیری و پرواز بر فراز آسمان کوچک جلوه می کند، هرگز نشان دونپایگی و یا ضعف این پرنده قهار نیست، بلکه برنتابیدن همزیستی عقاب در جوار کلاغ‌ها و نگریستن پهنه گیتی از زاویه‌ای بالاتر است. یا اگر هنگام روشنی روز لحظاتی و یا دقایقی کوتاه پدیده‌ای به نام خسوف و کسوف تابش خورشید را از ما گرفته و زیستگاه ما تیره و تار می شود، و یا هنگامی که در اوایل ماه قمری به گاه نگریستن به آسمان ماه هلالی نازک و کم نور دیده می شود، اینها نشانگر ضعف و کم فروغی خورشید و ماه نیست، بلکه بعد از گذشت پاسی از روز خورشید پرفروغ پدیدار و بعد از سپری شدن حدود 4 گفت خدا آقا فرزین. فکر کنم خودش جریان کردیتش میدونه چجوری بوده. خیلی سپاسگزارم آقا فرزین، دست شما درد نکنم. خب ببین آقا فرزین دوست داشتین، خودتو خسته نکن برای این قش جماعت. اینایی که حفاری شدن حسن نصرالله رو دستاورد میدونن، پرپر شدن حزب الله و حماس رو دستاورد میدونن، کوچکتر شدن شبکه من و تو هم برای خودشون دستاورد میدونن. اما خب این کوچکی دیری نمیپاید. بچه‌ها یک بریده ویدیو از مستند آریامهر آماده است. یک مصاحبه گفتگوی شاهنشاه آریامهر پادشاه فقید در روزهای آخر
روزهای آخرین زندگیشون که از آخرین مصاحبه‌هاشون بوده انجام دادن، به من موضوع اشاره میکنن. اینو با هم ببینیم، برگردیم من سری توضیحات روش دارم. شاه برای اولین بار بعد از ترک ایران نگران موقتی بودن اقامتش نیست. شاه به جز دیدار با خانواده سادات و تعداد محدودی از دوستان در کاخ ملاقات‌های زیادی نداره. با این حال تصمیم گرفته تا با صراحت کامل نظراتش رو درباره وقایع ایران چه در گذشته و چه در حال بیان کنه. او در مصاحبه‌ای 2 ساعته با خبرنگار واشنگتن پست با ابراز پشیمانی از تسلیم در برابر مخالفان در آخرین روزهای حضورش در ایران این رویکرد رو اشتباه می‌دونه. شاه در این مصاحبه میگه امروز بسیاری معتقدند که اگر دولت در آن زمان با اقتدار بیشتر نظم و امنیت رو برقرار می‌کرد، تعداد کشته شدگان و قربانیان صدها برابر کمتر از تعداد افرادی بود که در 15 ماه اخیر کشته شدند. کشتاری که هنوز هم روز و شب ادامه دارد. بله، منظور سخن من این بود، این گفته پادشاه بود که اگر اون موقع جلو مخالفین می ایستاد به مراتب خسارت جانی کمتر و مالی کمتری برای میهن و هم میهن به همراه می داشت. تازه اونجا پادشاه گفته دادن در این 15 ماه گذشته 8 سال جنگ عراق بود، بعد اعدام ها بود، بعد هنوز که هنوز دارن میکشن، با ماشین از رومون دیگه دارن رد میشن. منظور سخن این بود. ولی اون یه تیکه عدده رو که حالا تو همینجوری بدون اینکه درست فکر کنی پروندی. چرا بدون اینکه درست فکر کنی؟ عدده آخه من عدد عجیب غریب و بزرگ گفتم، مثال زدم. ولی منظور تو تایید در واقع اون قتل و کشتار که نبود. تو منظورت این بود که چون اون آقایی که زنگ زده بود خط و نشون کشید برای مردم ایران. اوکی. و حالا به هر حال میگم از این حالا الان مشکل کجاست؟ الان میگن چی شده؟ نه دیگه الان توضیح الان چیکار کنیم؟ نه توضیح. الان نظرم اینه دیگه، من نظرم این بوده، نظر شخصیمو گفتم. مگه نمیگید به نظر دیگران احترام بذارید؟ به نظرم احترام بذارید. نظر من این بود اگر پادشاه اون موقع جلوی این مخالفان می ایستاد اونطور که باید و شاید، علی خامنه‌ای و رفسنجانی و خلخالی و لاجوردی و همین رجوی و مجوی و این فرقه مرقه‌ای و چپ و مپ و اینا رو اگه صفر جلوشون وای میستاد، الان میهن خسارت کمتری داده بود. فکر می‌کنم خیلی هم با من هم نظر باشن. بله دیگه علی آقا چی گفتن؟ دیگه همین دیگه. آره دیگه. میخوای تلفن بگیری که بعد من خب یه سر بریم آلمان با نیکا شاکرمی. کاش میشد واقعا بهمون زنگ بزنه صحبت کنیم. نیکا درود بر تو، رو خط هستی. درود بر شما امید جان، امیدوارم که من قطع نکنید. نه خانم خواهش میکنم. اول که کاملا شما دارید درست میگید، کسایی که خودشون ادعای آزادی بیان دارن متاسفانه میان و اون چیزی که نظر شخصی شما هست رو سرکوب میکنن و بعد دوباره خودشون رو در جایگاهی میذارن که راجع به دیگران و عقاید دیگران قضاوت کنن. من راجع به رسانه ها میخواستم یه صحبتی کنم. رسانه‌ای که هندونه نماد فلسطین رو روی کتش میزنه، فلسطینی که مردم ایران به خاطر سالها همه جوره باخت دادن، این چه رسانه‌ایه؟ چه هویت از ایران و ایرانی براش مهمه؟ رانتشو داره میگیره. اصلا فکر کردین انگلیس یا عربستان یا آمریکا چرا باید دلشون برای مردم ایران بسوزه که ما بخوایم بریم رسانه‌های اونا رو نگاه کنیم؟ رسانه‌هایی که منظورم اینه که خرجشون از دولت خود همون کشور میاد، یا رسانه‌ای که میره تجزیه طلب اسلحه به دست و از کوه ور میداره میاره پایین، کت و شلوار تنش میکنه و پروموتش میکنه به عنوان اپوزیسیون با یه پرچم فیک قلابی. خب اون چه رسانه‌ایه؟ یا رسانه بی‌هویتی که میاد خلیج همیشه پارس، دارم تکرار میکنم، خلیج همیشه پارس را میگه خلیج، و اون کارمنده ایرانی که داخلشن هیچ گونه اعتراضی نمیکنن. این چه رسانه‌ای میخواد برای من باشه؟ یا رسانه‌ای که یه خانم اصلاح طلب رو برمی‌داره میذاره اونجا که فقط بگه حجاب، چهارشنبه‌های صورتی، چهارشنبه‌های نارنجی و درد مردم رو نمیفهمه. الان باکو حجاب نداره، باکو آزاده.
کره شمالی حجاب نداره، آزاده. آیا مشکل ما فقط بحث حجابه؟ ما برق نداریم، آب نداریم، زیرساختای کشور داره نابود میشه، جوونا هر روز دارن معتاد میشن. چرا به این مسائل نگاه نمیکنن؟ این چه رسانه‌ای میخواد برای من باشه؟ اینو صحبت دارم. خانم نیکا شاکرمی، شما که خارج از کشور نشستین خواهش میکنم خانم نیکا شاکرمی، شما که خارج از کشور نشستید خواهش میکنم دخالت نکنید. فقط مردم داخل ایران حق دارن در این مورد صحبت کنن. خب این خیلی بده. حرف بدیه نه؟ من کسی که الان خارج از کشور دارم زندگی میکنم، تمام تلاشم میکنم تو تک تک جایی که تجمع میشه برم، از کار مرخصی میگیرم میرم، تمام اینا رو دونه دونه شرکت میکنم به خاطر مردم ایران. چرا منی که خارج از کشور نشستم دارم از امکانات و رفاه اینجا استفاده میکنم؟ اینو نخوام برای مردم کشورم. اینو نخوام برای مردم کشورم. بله، اون چیزی که من درش هستم دارم از تجربه میکنم، لذت میبرم. چرا مردمم نداشته باشن؟ چرا یک چیزی که من تجربه کردم و دیدم خوبه برای یک ملتی داره کار میکنه برای مردمم نخوام؟ خیلی سپاسگزارم از تماستون خانم شاکرمی. این حرف دل من بود شما زدید، چون ما حرف که میزنیم یه سریا میگن شما که اونجا نشستی نمیخواد نظر ما، خودمون بلدیم چیکار کنیم. خب بلدیتون هم داریم میبینیم 46 سال الان اینجوری. خانم فریبا از مشهد بهمون زنگ زدن. علی آقا، خانم فریبا درود بر شما، رو خط برنامه هستیم. سلام عرض کردم. بریم ماهتون خانم. خسته سپاسگزارم. قربان شما. بالاخره من موفق شدم با شما تماس بگیرم. خواستن توانستن از خانم. زنده باشید. خیلی خوشحالم که دوباره به ما متصل شدید و من ازتون یه خواهشی دارم. اول که من اجازه بفرمایید که من جواب 2 تا از افرادی که تماس گرفتن قبلا و این گره گلوی ما شده بدم. یه آقایی که قبلا برای زنده باشه چشمتون سلامت، یه آقایی که فرموده بودن، البته فرمایش که چه عرض کنم، که انقلاب رو شوخی ما انقلاب کردیم، اگر خاطرتون باشه. بله. این رو کاملا تو ذهنم حک شده. من میخوام متاسفانه اولا که اسمش انقلاب نبود، ولی میخوام ببینم که این چه انقلابی بود که شما چی رو منقلب کردید، چی جوری شوخی با سرنوشت یک ملت این مملکت بزرگ بازی کردید. این شوخیتون. و اینکه شما، من میخوام بگم که من دختری نظامی هستم. وقتی که کودک هستیم همه چیز حک میشه. الان 55 سالمه. زمان انقلاب حدوداً کلاس 5 دبستان بودم. پدر بزرگ من فرمانده پدرم بودن. ما آواره شدیم در واقع. بعد از اینکه انقلاب شد همه ما سرگردان بودیم. این طرف میزدن ما رو، اون طرف میزدن ما رو. ما فرار کردیم، نتونستیم از کشور خارج بشیم و پناه آوردیم مشهد از تهران. و من موافق صحبت شما هستم. کاش می ایستادن، کاش جلوی این مسائل همونجا در نطفه خفه می شد. من کاملا با شما موافق هستم. این قرار نبود این همه کشتار بدیم، این همه جنایت. اینکه پدر من یا پدر بزرگ من وقتی که شاه فقید و عزیزمون داشتن از مملکت خارج می شدن، ایستادن جلوی تلویزیون، هر دو سلام نظامی می دادن و اشک می ریختن. و من خدا بیامرز پدر بزرگم یادم هست. تماسشون پرید با شوربختی، یه جوری فشار روشون بوده که مجبور از تهران بیان مشهد زندگی کنن که نظامی‌های مشکلات نشناسه. بله. خیلی عجیب غریب بود علی آقا، نه؟ اون دوره آره ما نبودیم ولی خیلی مشخصه. هر کی با هر کی مشکل داشت میرفت میگفت طرف ساواکی میومدن میبردن. حالا بی ثابت کن نیستم. آره بعد که چه افتخاری هم بود. خوش به من میگفتن ساواکی واقعا. آره اون موقع ولی اون فضایی که این 57 درست کرده بودن خب خیلی مخوف بود، کافی بود شما مثلا چه میدونم کارمند یکی از ادارات دولتی بوده باشید علیهتون جفسازی کنن یا مرتب باشید، اصطلاح طاغوتی و اینا که اصلا مد شده بود. همشون هم میگفتن، از چپیه میگفت تا مجاهده تا آخونده همشون میگفتن طاغوتی و حالا ساواکی و اینها. من یه نکته فقط بگم راجع به صحبت دوست قبلیمون. اول این دوستمون که من مخالفم، اگر و با خود تو و با این دوستمون که میموندند و برخورد میکردن، من فکر میکنم ببین این میراث شاه این بود که همون حرفی که زد که یک پادشاه نمیتونه در واقع سلطنتش بر خون مردم در واقع 100%.
ولی اون مردم نبودن، اونا یک سری ایران ستیز بودن که مردم و میهن رو میخواستن به آشوب و نابودی بکشونن که کشوندن. ولی حساب کن اگر مونده بودند پادشاه و زد و خوردی میشد 2000 نفر کشته میشدن. شما ببین الان 57 یا از هیچ، مشخصا هیچ، شاه خیلی متمدنانه گفت نمیخواید رفت. خب و اتفاقا یک سال آخرمون در واقع آزادی های سیاسی و اون فضای باز سیاسی، اون اسم پروژه بود که با اومدن آموزگار مهیا کرده بود. بختیار که مخالف خودش بود رو آورد کرد نخست وزیر. دیگه چیزی که هر چیزی که مخالفان میخواستن داد. و تمام این تبلیغات همین الان میبینی که 57 ها از سرکوب و نمیدونم دیکتاتوری. علی آقا اگر تو روی اینها میایستاد آیا ما از 8 سال جنگ ایران و عراق بیشتر کشته میدادیم؟ نه قطعا نه. ولی ماجرا اینه که میگم، ولی استفاده تبلیغاتی که اینها میکردن و هنوز هم میکنن، ببین چقدر دیگه وقیح‌تر میشدن. هر کار میخوان بکنن، ولی چند تا واژه دیگه میشه که ولی هر کار میخوان بکنن. مگه ما اصلا چشممون به دهان و دست ایناست که ببینیم چی میخوان بگن؟ اینا سر یه مقدار آمونیاک که میریزه سر قبر یکی پرچماشو دور در میان اتحادشون. ولی ایران 46 سال داره فنا میره، یه دونه از این اجتماع نذاشتن، یه دونه از این اتحادا برقرار نکردن دور هم دیگه. ولی من و شما از خودخواهی میگیم کاش میموند شاه که این وضعمون نمیشد. بله من میل شخصی، من نظر شخصی. ولی برای خود شاه اگه به لحاظ شخصی حساب کنید، در واقع این کار رو نکرد، مملکت رو هم داد که خود مردم تصمیم گرفتن، ولی دیدی که به چه سمتی بردن. بله. همین 57 ها و تمام این بدبختی ها. خود پادشاه هم پشیمون بود از اینکه نایستاد دیگه. در همین گزارش صحبتی که کردن خودش اشاره کرده بود که ناراحت بود از کشت و کشتاری که راه انداخته بودن. اگر من میایستادم این اتفاق نمیافتاد. حرف ما هم همینه، این اتفاق نمیافتاد. برومندترین جوانان میهن تیکه تیکه و سلاخی نمیشدن، چه جلو جوخای ادامه جمهوری اسلامی، چه در جنگی که اینا به پا کردن، چه بعد از اون قتل دگراندیشان، چه سال 67 اصلا خود مخالفای شاه، همین آخوندا مخالفای کسایی که مخالف شاه بودن کمتر کشته میشدن طبیعتاً. ولی به لحاظ این یک دستاورد شخصی برای خود شاه بود که این کار رو نکرد و در واقع کارنامه خودش رو پاک نگه داشت و تمام این زشتی ها، کشتارها به اسم مخالفانش واقعا ثبت شد. یعنی همه مردم ایران، ملت ایران قشنگ دیدند مخالفان شاه که بودند. چریک‌های فدایی خلق، مجاهدین خلق، آخوندها به خصوص، همونهایی که همین امروز همچنان رو پهلوی مبارزه دارن و روشون هم زیاده و همه اینها الان نسل جدید همه اینا رو داره میبینه و این امتیاز رو دوباره به شاه میده، به پهلوی میده و خب این هم به نظر من این دستاورده. حالا به هزینه‌اش این بود که بهش نگاه کرد. هزینه‌اش این بود که مملکت دستاورد پرهزینه‌ای بود برای ما. بله. ولی خب شاه اون در واقع پوینتی که می‌خواست، نکته‌ای که می‌خواست ثابت کنه ثابت کرد. تاریخ هم باش الان مهربانه، هم با رضا شاه هم با محمد رضا شاه و از این جهت من میگم شاید کار خوبی کرد شاه که در واقع سپورت و رفت و الان خود مردم دارن صدا میزنن که دوباره در واقع پهلوی برگرد. به هر حال در این رابطه بین علما بحث علی آقا اختلاف. آره دیگه. تا ببینیم چی میشه. رفقا خیلی ممنون که ما رو حوصله کردید، همچنان با ما هستید. بخش دوم تماس‌های پرمهر شما پاورجاست. چشم برای تماس‌های شما هستیم. میریم به میز خبر سری بزنیم، برمیگردیم با شما باشیم. اما دقایقی پیش صفحه USA در فارسی در اینستاگرام مطلبی رو که ما بخشی از اون رو با بینندگان به اشتراک گذاشتیم در بخش قبلی خبر رو به زبان فارسی، مطلبی که دونالد ترامپ در شبکه اجتماعی تروت به زبان انگلیسی منتشر کرده بود رو به زبان فارسی ترجمه کرده و به صورت یک تصویر اینستاگرامی به نمایش گذاشته و از جمله مواردی که برجسته شده در این مطلب میشه به این نکته اشاره کرد که دونالد ترامپ در واقع گفته که این هر تیری که از این لحظه به بعد از سمت حوثی‌ها شلیک بشه، تیری از سلاح‌ها و از سوی رهبری ایران محسوب میشه و ایران مسئولش خواهد بود و عواقب اون رو متحمل میشه. لفظ رهبری ایران رو که به کار برده بسیار قابل توجه هست. ما تحولات رو در روزهای پیش رو هم بهش خواهیم پرداخت. اما یک مطلب دیگر هم امروز در میان اخبار جلب توجه میکرد که خبرگزاری اصلاح طلب جماران صبح امروز به نقل از حسین کروبی فرزند مهدی کروبی گفته بود که آنچه که حصر خانه
خانگی مهدی کروبی خوانده میشه توسط مقامات امنیتی حکومت به پایان رسیده. حسین کروبی گفته که روز گذشته مأموران در دیدار با پدرش گفتن که رئیس قوه قضاییه دستور به پایان حبس خانگی این رئیس پیشین مجلس شورای اسلامی رو داده و مهدی کروبی فرزندش گفته که مقامات امنیتی بهش گفتن که همین روند برای میرحسین موسوی هم طی خواهد شد و حصر خانگی او هم رفع خواهد شد. مهدی کروبی همزمان با میرحسین موسوی و زهرا رهنورد از بهمن 89 در جریان اختلافات درون حکومتی و اعتراض اونها به انتخاب شدن محمود احمدی نژاد به ریاست جمهوری اسلامی به دستور شخص خامنه‌ای در خونه‌هاشون محبوس شدن و مشخص نیست که چرا حکومت الان تصمیم گرفته که این اقدام رو صورت بده. اما از چند روز پیش و همزمان با ظاهر شدن دوباره چهره‌های اصلاح طلب درون حکومتی مانند حسن روحانی و اظهار نظر او درباره مناقشه جمهوری اسلامی و غرب، کلاً این موضوع بحث برانگیز شده. ما دعوت کردیم از آقای امین سوفیانمهر، پژوهشگر فلسفه سیاسی و روابط بین‌الملل که همراه ما بشند. جناب سوفیانمهر، سپاس از اینکه دعوت ما رو پذیرفتید امروز. این زمانبندی در واقع چه معنایی داره؟ چرا الان حصر مهدی کروبی رو حکومت تمام کرده؟ درود بر شما و همیهنان گرامی. ببینید، آقای کروبی در سالهای اخیر پالس‌های مثبتی رو برای نظام ارسال کرده بود، از جمله دعوت طرفدارانش به شرکت در به اصطلاح انتخابات جمهوری اسلامی. بنابراین از این نظر آقای کروبی به هر حال آخر عمری دیگه به هر حال همراه شده با سیاست‌های خامنه‌ای. مسئله دوم، این رفع حصر رو باید در پیوند با فشارهای جدید دولت آمریکا و همچنین وضعیت وخیم منطقه‌ای جمهوری اسلامی در نظر گرفت و همچنین وضعیت بسیار شکننده‌ای که جمهوری اسلامی در درون کشور داره. این باعث شده که خامنه‌ای به این نتیجه برسه که الان نیازمند نوعی همگرایی، به نوعی نمایش همبستگی و اتحاد تا بلکه بتونه از این پیچ تند تاریخی گذر بکنه. ولی خب من فکر نمی‌کنم که اصولا مردم ایران اعتنایی بکنن به رفع حصر افرادی مثل کروبی، حتی موسوی، چرا که به نظر میاد که مردم ایران، اکثریت جامعه ایران، چه از اصولگرا چه از اصلاح طلب گذر کردن و هر دوی این گروه ها رو در وضعیت نابسامان کنونی کشور دخیل میدونن. بنابراین من فکر نمی کنم که این نمایش ها واقعا مشکلی از مردم ایران حل بکنه. مشکل مردم ایران الان رفع حصر آقای کروبی نیست، الان سال 88 نیست، الان 1401 هست و ما از سال 1095 به این سو چندین خیزش براندازانه داشتیم که هم علیه اصلاح طلبان و هم اصولگرایان شعار دادن. بنابراین به بازی گرفتن نمایشی برخی از چهره‌های به اصطلاح اصلاح طلب نمیتونه این کار فروبسته جمهوری اسلامی رو، این گره فروبسته جمهوری اسلامی رو باز بکنه. این رفع حصر پس از 14 سال هم توی خودتون اشاره کردین و فراز و نشیب‌های مختلفی حکومت باهاش روبرو بوده اعلام شده. روحانی هم ما داشتیم 2-3 روز پیش با ویدیویی که اظهاراتش بخشش گفته بوده که خیلی اتفاقا خامنه‌ای مخالف نیست با مذاکره، وارد میدان شدن در واقع به نوعی این قشر کسانی که توصیف میشن اصلاح طلب. آیا به نظر شما داره هدفی رو حکومت دنبال میکنه؟ بله، من فکر میکنم که خامنه‌ای داره در آشکارا این پیام رو میفرسته که ما ایستادیم، مقاومت میکنیم، تسلیم آمریکا نخواهیم شد. در عین حال به برخی از چهره‌هایی که به عنوان میانه‌رو، به اشتباه به عنوان میانه‌رو شهرت پیدا کردن، به اونها اجازه میده که پالس‌های مذاکره با آمریکا رو ارسال بکنن که اگر که وضعیت به سمت یک حمله نظامی پیش رفت، اون موقع بلافاصله تغییر موضع بدن و بگن که جمهوری اسلامی آماده مذاکره است، آماده تسلیم هست. منتها چیزی که هست الان این بازی ها به هر حال برای دولت ترامپ شناخته شده است و دست جمهوری اسلامی رو شده و دیگه جمهوری اسلامی نمیتونه از تاکتیک مذاکره برای خریدن وقت
استفاده بکنه. اگر بخواد تن به مذاکره بده، به احتمال زیاد ترامپ یک موعد و یک جدول زمانی محدودی رو در نظر میگیره که توافق صورت بگیره یا اینکه شکستش اعلام بشه و این برای جمهوری اسلامی میتونه پیامدهای بسیار بسیار گسترده داره. اما این پالس‌های متضاد و متناقض نشون میده خود رژیم هم سردرگمه، یعنی اینکه میدونه وضعیت الان وضعیت باخته. منتها چیزی که از جمهوری اسلامی میخواد ابعاد این باخت و محدود نگه داره و در این حال بقای رژیم به خطر نیفته. آیا میتونه خامنه‌ای با کارتاش به گونه‌ای بازی بکنه که به اصطلاح به این هدف برسه؟ من شک و تردید دارم، چرا که به هر حال خامنه‌ای چه تسلیم بشه چه حمله نظامی صورت بگیره، رژیم جمهوری اسلامی بسیار بسیار ضعیف‌تر از موقعیت کنونیش خواهد شد. سپاسگزارم از حضور شما در برنامه آقای امین صوفی‌مهر، پژوهشگر فلسفه سیاسی و روابط بین‌الملل. سپاس از شما. ما باز میگردیم و با وضعیتی که برای سیب زمینی بله. اومد صادرات میکنن، بعد میرن هم صادرات رو میخرن برمیگردونن. اما الان فرصت رسیده که به سمت دیگر استودیو بریم. آناهیتا اشاره کرد به این انتشار توییت دونالد ترامپ به زبان فارسی توسط وزارت خارجه. خیلی جالبه، یه بخشی از این پستش، حالا گفتم توییت توی ترو سوشال هم زده، اما اشاره کرده که هر تیری که حوثی‌ها شلیک کنن تیری از سلاح‌ها و از سوی رهبر ایران محسوب میشه. ببین این خیلی جدیه. و بعد یه نکته دیگه که داشتش در این پست، به خاطر اینکه اگه دقت بکنید مثلا دیروز یکی از این فرمانده‌های سپاه پاسداران گفته بودش که اینا خودشون حوثی‌ها ما کنترلی نداریم خودشون میکنن، اشاره مستقیم کرده که اتفاقا ایران داره سعی میکنه نقش یه قربانی رو، البته همون جمهوری اسلامی، ولی علی حالا فردا در بخش خبر حتما بیشتر این موضوع تحلیل میکنیم، ولی مسئله اینه که نام بردن از این شخص خاص، یعنی انگار که هر قدمی که به سمت جلو میریم یک جور استراتژی برخورد داره روشن‌تر و روشن‌تر میشه. اینکه تیری که از طرف حوثی‌ها میاد تیریه که از سوی رهبر ایران، چون معمولا گفته میشد حکومت ایران به صورت کلی. نه دیگه رسما اسم آقا رو آوردن، دقیقاً خودش میگه فرمانده کل قوا، فکر میکنم دیگه و رهبر مسلمین جهان، و عواقبش رو متحمل میشه و عواقبش هم وخیمه. به نظرم جای بررسی داره و گفته هر و واکنش، این جمله‌ش هم بسیار جالب بود و مهم که گفته هر حمله حوثی‌ها با یک نیروی عظیم روبرو خواهد شد که به مرزهای یمن هم در واقع محدود نمیشه یا متوقف نمیشه. دقیقاً همینطوره. به نظرم خیلی زمان حساسی. اما دوستانمون در کامیونیتی بابک عزیز 50 هدیه نوروزی دادن و خواستم بگم که البته ایشون یه پیامی هم نوشتن، متاسفانه بعد از یه مدتی نمیشه خوندش. فکر میکنم اگر از هر شهری که باشن یه بخشی از ایران، یک شهری در ایران رو نام برده بودن، خیلی دلم میخواستش که اون پیام بود تا بخونم، اما ازشون متشکرم. ایشون هم هر روز همراه ما هستن. همچنین از جوناس دهشیر و بقیه عزیزانی که ما رو همراهی میکنن. ما این پخش زنده رو در دسترس همه گذاشتیم در یوتیوب تا شاید تعداد عزیزان بیشتری بتونن دسترسی به کانال یوتیوب من و تو داشته باشن و در روز نوروز به مدت 10 ساعت و بعدش هم همراه با ما در من و تو ها بتونن از برنامه‌ها در کانال یوتیوبی ما لذت ببرن، چون در اون روز فقط به روی اعضای خانواده من و تو این برنامه بازن. اما شیدا حمایت کن. حتما. تینا میخوایم بریم یه شهر خیلی کوچیک توی بوشهر به اسم بندر ریگ. یه خانومیه که من وقتی باهاش داشتم صحبت میکردم که مثلا بدونم که چجوری معرفیشون کنم، دوست دارم بیننده‌های عزیزمون یه توجه ویژه‌ای به کارهای این خانوم بکنم. پریوش خالدی که زمانی که موقعی بوده که بخواد بره دانشگاه شرایطش پیش نیومده و مجبور شده ازدواج کنه. بعد که بچه دار میشه اون رویای درس خوندن همیشه باهاش میمونه و میره دانشگاه و با بچه کوچیک درسش رو ادامه میده. بعد از دانشگاه دوره های جواهرسازی، زیورآلات سازی میره و الان توی خونهش یه کسب و کار کوچیکی رو برای خودش و آنلاین رو درست کرده، صفحه اینستاگرامش رو دایر کرده و طرح‌های بسیار زیبایی و زیورآلات بسیار زیبایی میسازه. پریوش برای اینکه بتونه به راهش ادامه بده و بتونه
بتونه این کیفیت عالی رو داشته باشه نیاز داره که وسایل کار کیفیت خوب بخره و مثلا اون تراشه ها یا هر چیز دیگه ای و نیاز داره که محصولاتش رو بفروشه که بتونه اون وسایل رو بخره که بتونه کارهای ارزنده تری رو تهیه بکنه. ببینید خیلی کاراش قشنگه، یه جورایی هم از تاریخ ایرانه هم مدرنه. من اون بخشش رو خیلی دوست داشتم اتفاقا. یعنی تنوعی که کارا داره، هم کارهایی که المان‌های حالا ملی ایران از تاریخ ایران داره، هم کارهایی که مدرن ترن به قول خودت. و چیزی که برای من جالبه حمایت کنیمایی که با من پیام میدن که میخوان توی برنامه باشن و تو کار زیورآلاتن، تینا من خیلی نشان شیر و خورشید، تاج پادشاهی توی اکثر کارهاشون میبینم، در صورتی که ما وقتی حمایت کنیم ما قبلا داشتیم این نبود. یعنی میتونم توی یک سالی که ما حمایت کنیم ما نداشتیم توی قبلی ها نبود و جدیدن اکثر کسایی که تو کار زیورآلات هستن این نمادها رو دارن و خیلی هم زیبا طراحیشون میکنن. یعنی درسته که اونا نمادهای ملی مثلا باستانی هستن ولی میان مدرنش میکنن، یه جوری میکنن که جوون پسند باشه، همه بتونن استفاده بکنن. خلاصه از پریوش عزیزمون حمایت بکنین که بتونه وسایل کار بهتری بخره و بتونه کارهای خیلی قشنگتری رو تهیه بکنه. بله، اما این بیشتر و بیشتر داره نشون میده که همون ما توی دوره رنسانس برگشتن به خودمون هستیم دیگه، به ایرانی بودنمون، و بازار بهتر از هر جایی، یعنی اون عرضه و تقاضا، قانون عرضه و تقاضا، بازار بیشتر از هر جایی مشخص میکنه که میل و تمایل یک جامعه به چه سمت و سویی داره میره و چه علاقه‌مندیایی پیدا کرده. ما از انیکات رسیدیم به شیر و خورشید. خب از چهارشنبه چرا یهو ساکت شدی؟ نه میدونید داشتم نگاه میکردم، حسرت میخوردم که دسترسی نداریم اینا رو بخریم. چرا عزیزم شما با من از طریق من میتونید دسترسی پیدا نه ولی توی دنیایی که ایرانم جزوش بود مثل میتونست الان اینا رو بفروشه. بنده و جنابالی از چین میتونیم یه چیزی بخریم بیاد اینجا مثلا 5 روزه، ولی از ایران واقعا یه روز این اتفاق خواهد افتاد. چهارشنبه سوری بریم چیز خوب حرف بزنیم تو رو خدا. بله فردا چهارشنبه سوریه. ببینم قبل از اینکه بریم سراغ خود چهارشنبه سوری، من یه سوالی داشتم باهاتون در میون نذاشتمش. فنیه؟ همش از ما حرفه‌ایه. من از اون جوابا دارم. میگم جواب دارم. ترانه‌ای که شما رو هر بار بشنویدش یاد چهارشنبه سوری میافتین. حالا ممکن اون که قدیمی آتیش الو آی بوته منم همینطور. نه لازم نیست حالا در مورد چهارشنبه سوری باشه، ولی مثلا وقتی میشنوینش یاد مثلا تو خیابون که از پشت ماشین یادتونه صندوق می‌زدن بالا صدای موسیقی میومد. موسیقی که همیشه هست ولی تو چهارشنبه سوری ما شخصا تو خانوادگی آره همیشه آهنگ‌هایی که مثلا به اون مناسبت بخوره و همیشه از اول تا آخرش این داره پلی میشه. آتیش هم کدوم؟ کی بود؟ ما اون چیز سرخی تو از من همینه شهرت. آره من همین تو ذهنم آی بوته مونده، دقیقاً همین ترانه شهره. اما خب چقدر خوب میشه که ما برای جشن سده این کارو کردیم، از همیهنا و گزارشگرامون خواستیم که ویدیوهای جشن گرفتنشون رو در کنار آتیش برامون بفرستن. خیلی برام جالب بود چون گستردگی جشن سده میدونی خب مثل جشن چهارشنبه اون گستردگی رو نداشت. جمهوری اسلامی هم یه خدمتی کرد، ممنوع کرد که ایرانی‌ها برن در مراسم جشن سده همیهنان زرتشتی شرکت کنن و همین باعث شد که بیشتر و گسترده‌تر جشن گرفته. چقدر ویدیو گرفتیم دقیقاً، واقعا سابقه نداشت. برای همین میگم برای فردا هم خیلی شاید بهتره به جای اینکه به نارنجک منفجر کردن و این چیزا فکر کنیم به همون چیزی که در پیام شاهزاده رضا پهلوی هم بود که دور آتیش این سرود ایران رو بخونیم که اون طنین انداز بشه، ویدیو بگیریم و بفرستیم و برای ما هم بفرستن که بتونیم حسابی برنامه رو پر کنیم با جای ما رو هم خالی کنیم. جای ما رو هم خالی کنیم. به نارنجک که اشاره کردی من میخوام به حیوانات خیابانی هم اشاره بکنم که چقدر براشون این لحظه و این صداها و حیوانات خانگی حتی، چون اینجا توی انگلیس هم که اون بونفایر دیوالی یا اینجور چیزا رو جشن میگیرن و اینا، من وقتی چریا بغل میکنم قلبش داره تون تون و واقعا میگم ازش معذرت خواهی میکنم
اتفاقات دانشکده میشنیم که حتی سگا به ویژه سکته قلبی کرده بودن و متاسفانه گربه‌های خیابونی میسوختن. آره اومدم ازت بپرسم تو دامپزشکی خب خیلی زیاد پرنده‌ها به دامپزشکی نمی‌اومدن که به هر حال این اتفاق میفته دیگه. خب منم اصولا خیلی بدم میاد حالا ما خودمون رو توی جایی بذاریم که به مردم بگیم این کارو بکن ولی پیشنهاد آره دقیقاً ولی میشه کاری کرد برای حیوانات خانگی. در مورد حیوانات خانگی یادمه میگفتن وایت نویز پخش بکنین. اون وایت نویز یا اون صدایی که صدای سفید یا اون نمیدونم چی ترجمهش کنیم دیگه، سرچ بکنیم وایت نویز که خونساش میکنه تا اندازه زیادی برای سگا. در مورد پرنده ها خیلی خوب گفتی، به خاطر اینکه فصل زمستون ایران کشور کلاغ‌هاست و این بیچاره ها اون بالا سکته میکنن و گربه ها هم مواظب با گربه‌های خیابونی، برای اینکه اتفاقی که میفته آتیش نیستش، این ترقه‌هایی که میفت پرت میکنن حیوانات جهت‌های مختلف فرار میکنن و ممکنه که بهش بخوره و بسوزن. من متاسفم که گربه رو دیدم که در یه چهارشنبه سوری سوخته. کسرا به من یه نکته خیلی جالبی که گفت تو گوشم این بود که اینجا در بریتانیا شب بونفایر نایت که خودت گفتی شب آتش بازی هستش، رادیوی کلاسیک اینجا یک موسیقی رو پخش میکنه که مخصوص حیوانات خانگی هست و وایت نویز. بله. خیلی برام جالب بود. یعنی اینم یه چیز ولی یه چیزی هم که هست، من خیلی محتوا در شبکه‌های اجتماعی دیدم در رابطه با همین در داخل ایران که گفتن که مثلا قلب‌های کوچک رو نترسونیم، کمپین رو انداختن. یعنی خود مردمم داخل ایران خیلی ها حواسشون به این هست که راهش فکر کنم همون چیزی اصل خودمون ای ایران بخونین، شادی، آتش روشن کنین، آتش روشن کردن و خصوصا در این بزنگاه خوندن سروده ای ایران و خصوصا امسال که امامان جمعه گوش تا گوش وایستاده بودن. چقدر بیشعور، چقدر احمق. آدم میگه اونو می‌خواستم گماشته خودم اختراع کردم، خودش اختراع کرده. بعد هر روز میاد به من تینا ما باید این کلمات رو جایگزین کنیم. من فکر میکنم همین گماشته ها رو بگم، میگم آره علی فکر بسیار خوبیه. بعد خودش میاد همینجا بعد یادش میره فقط میخواد به من بگه. نه این گماشته های امام جمعه های گماشته علی خامنه ای مثلا یکیشون گفته بود این نذارین که این افراد مثل گوسفند بالا و پایین بپرن. چقدر شماها وقیحین. ببخشید ولی انگار مثل که سگ رقیه بودن اوکیه. ببین مسئله مذهب مسئله شعوره، مسئله اخلاق. از کجا اومدن اینا واقعا؟ به هر حال مثبت آتیش روشن کنید، از روی آتیش بپرید، موسیقی غیر بدین تا میتونین، خصوصا الان که میگن غیر ندین، غیر بدین، ایران بخونین، ویدیوهاتون هم بفرستین. اینجا من میشم فرشاد منتقی گزارشگر. موقع ضبط ویدیوهاتون لطفاً افقی ویدیو بگیرید. بله الان زمانی و طولانی 5 ثانیه نه، یه 20 ثانیه بگیرین دلم خوشه. هر جا فکر میکنی که جملهش تموم شد هی نمیشه اصلا پشتش به دریا. از شما اجازه میخوام که برم همراه بشم با فرشاد و آناهیتا و این بحث واقعا مضحک سیب زمینی در ایران. بله قبل از اینکه بریم سراغ بحث مضحک و واقعا خنده‌دار سیب زمینی در جمهوری اسلامی، در تکمیل حرف بچه‌ها در هاب یک باید بگم که واقعا چهارشنبه سوری که از سنت‌های باستانی ماست، برگزاریش واقعا واجبه. ولی من هم حیوان خونگی دارم، گربه من واقعا وقتی که صدای ترقه بیرون میاد یا فایرورک که میاد بسیار میترسه و میره آتش بازی میاد میره زیر مبل، دیگه چند ساعت در نمیاد و به شدت نگران میشه. ما تو منزلمون همیشه برگزار میکردیم چهارشنبه. من به یاد ندارم که ترقه زده باشن، مثلا حتی در دوره ما هم نبود همچین چیزی، چیز جدید هستش. یعنی همش چیزایی که و همچنین باید رعایت حال بیمارستان و مریض و اینا هم کرد. در هر صورت موفق باشن و لذت ببرن از چهارشنبه سوریشون و بریم سراغ بحث سیب زمینی. نمیدونیم واقعا باید خندید، باید گریه کرد. سالومه در برنامه خودش
مفصلا بهش پرداخته. فقط اضافه کنم که تا همین چند روز پیش بحران کمبود و افزایش شدید قیمت سیب زمینی در صدر خبرهای ایران بوده و ما هم هر شب داشتیم پوشش میدادیم. اما حالا مشخص شده که اصل ماجرا اصلا چیه و حکومت چطور این بحران خودساخته رو داره درمان میکنه. حمیدرضا بخشی عضو کمیسیون مواد غذایی اتاق اصناف حکومت توی گفتگوی خبری شگفت آور پرده از راز این کمبود سیب زمینی و افزایش قیمت اون برداشته. او گفته حکومت سیب زمینی رو با قیمت پایین به عراق صادر کرده، بعد از اون که کمبود پیش اومد و سیب زمینی حسابی گرون شد، همون سیب زمینی 15,000 تومانی رو که صادر کرده بود به قیمت 35,000 تومان مجددا وارد کرده. ما یک میزان مصرف سیب زمینی در کشور داریم، تقریبا 1.5 برابر مصرفمون ما تولید داریم. چرا کمبود داریم؟ چون بیش از میزان مصرفمون اقدام به صادرات کردیم و افرادی که صادر کردن، به عنوان مثال سیب زمینی رو کیلو 15,000 تومان صادر کردن، بعد که کمبود اومده کیلو 35,000 تومان وارد کردن. من به شما قول میدم اون سیب زمینی که وارد شده سیب زمینی خودمونه. بله، اما برای اینکه به ابعاد این چرخه در واقع عجیب و غریب پی ببریم کمی بهتره به عقب برگردیم. این بحران بعد از اون آغاز شد که در پاییز گذشته خبرگزاری‌های حکومتی از افزایش صادرات غیر نفتی جمهوری اسلامی به کشورهای همسایه خبر دادند و اون رو پیروزی علیه تحریم‌های بین‌المللی دونسته بودند. طبق آمار منتشر شده در سامانه‌های گمرک ایران که خبرگزاری حکومتی هم اون رو منتشر کردند، تا دی ماه امسال بیش از 300,000 تن سیب زمینی به عراق صادر شده. در بهمن ماه با افزایش شدید قیمت سیب زمینی خبرگزاری‌های حکومت از جمله رسانه‌های نزدیک به علی خامنه‌ای گزارش دادند که دلیل این افزایش قیمت صادرات بی‌رویه سیب زمینی به وسیله دولت پزشکیان بوده. با بالا گرفتن اعتراضات مردمی، خبرگزاری‌های حکومتی از جمله صدا و سیما با پخش گزارش‌های متعدد از معادن میوه و تره‌بار گفتن که با واردات سیب زمینی مشکل کمبود سیب زمینی در بازار حل میشه و قیمت اونها هم کاهش پیدا کرده. مثل این گزارش صدا و سیما که حدود 1 ماه پیش پخش شد. ساعت 10 شب اینجا میدان مرکزی میوه و تره‌بار، کامیون هایی که اینجا هستن همه بار سیب زمینی دارن. چقدر بار سیب زمینی آوردی؟ 10 تن. از کجا؟ همدان. سیب زمینی از زنجان شهرستان خداونده. به این ترتیب بار مورد نیاز میادین میوه و تره‌بار هم تامین شده. همچنین مجوز واردات 50,000 تن سیب زمینی هم از سوی وزارت جهاد کشاورزی صادر شد. بله، و حالا مشخص شده که در واقع اصل ماجرا چیه و حکومت چطور این بحران خودساخته رو داره درمان میکنه. خودشون بحران درست میکنن، خودشون هم مثلا درمان میکنن. برای بررسی بیشتر این خبر مهتاب قلیزاده روی خط اسکایپ همراه ما هستند. خانم قلیزاده، با درود و سپاس از حضور شما در برنامه امشب. به نظر شما این چرخه به صورت عمدی و برای کسب درآمد ایجاد شده یا مشکل ناکارآمدیه یا اینکه هر دوتای اونها؟ خب به قطع این وضعیت ناشی از ناکارآمدیه و محصول هر ناکارآمدی توی تجارت کسب درآمد برای سوداگران و افراد سودجوه. پس باید گفت این دست اختلال هایی که در بازارهای کالایی و فرآیندهای تجاری شاهد اون هستیم جیب یک عده محدود رو پر خواهد کرد. اما خب سوال اینه که واقعا چرا باید چنین پدیده عجیبی در ایران رخ بده و برنده این وضعیت چه کسانی هستن؟ من گمان میکنم که ما باید این مسئله رو خیلی کلانتر از واردات سیب زمینی یا یک کالای خاص ببینیم. به طور کلی مسئله تجارت و مبادلات اقتصادی کشورها با هم نیازمند پذیرش قواعد تجاری دنیا و احترام به قواعد بازرگانی آزاده. اما توی ایران دستگاه حکمرانی نه تنها این قواعد رو نپذیرفته، بلکه کشور رو در شرایطی قرار داده که تحریم هم بشه و این تحریم تجارت کالا رو که باید یکی از شفافترین بخش‌های اقتصاد باشه به یه بخش فاسد و حیات خلوت برای رانت و دزدی تبدیل کرد.
به طور کلی روندهای تجاری توی ایران و قواعد و ضوابط اون به ویژه در شرایطی که بهانه‌ای به اسم تحریم وجود داره روندهای خیلی غیر شفافی رو ایجاد کرده و میتونیم بگیم که بزرگترین عامل اون هم این هست که دولت خودش رو متولی همه چیز میدونه. مثلا توی این مورد اخیر باید بپرسیم که چرا باید درباره اینکه چقدر سیب زمینی صادر بشه یا به کجا صادر بشه یا مواردی از این دست دولت تصمیم میگیره و این یک سری سوالهای حیاتیه که ما باید اونها رو مطرح کنیم. توی بیشتر کشورهای دنیا خود تولید کنندگان هستن که چنین تصمیماتی میگیرن، نه دولت. درباره کالایی مثل سیب زمینی دولت مدتی صادرات رو ممنوع کرده بود و بعد اعلام کرد که قراره برای عراق معافیت قائل بشه و حالا مشخص شده که چنین فساد عجیبی توش رخ داده. این وضعیت به احتمال زیاد نتیجه یک زدوبند بین سوداگران و افراد صاحب نفوذ توی دستگاه‌های دولتی مثل گمرک و وزارت کشاورزی و وزارت صنعت بوده، وگرنه توی یک چرخه طبیعی امکان نداره چنین چیزی رخ بده. بله. خانم قلی‌زاده، این چرخه چه آسیبی به اقتصاد ایران میزنه به غیر از بلایی که داره سر شهروندا میاره؟ ببینید ما به طور کلی با یک تجارت مختل شده در ایران مواجه هستیم. بخشی از این اختلال ناشی از تحریم هایی که خب عامل مستقیمش خود حاکمیته، بخشی دیگه هم ناشی از دستکاری بازارهای توزیع رانت به اسم یارانه است و فساد و قوانین ضد رقابتیه که باز هم عامل اصلیش حکومته. یعنی هم تحریم ها یک مانع برای تجارت ما هستند و همین که در این بخش دچار فساد دولتی هستیم ما. ببینید همونطوری که بهتون گفتم مهمترین آسیب چنین وضعیتی کاهش درآمدهای ارزی کشوره که دودش به چشم همه مردم میره. به یاد دارم که آقای عباس آخوندی وزیر اسبق راه و شهرسازی گفته بود سالانه 20 تا 25 میلیارد دلار هزینه تجارت توی شرایط تحریمی رو میدیم. در واقع هزینه دور زدن تحریم ها. خب حجم کل تجارت ایران چقدره؟ یه چیزی حدود 100 تا 150 میلیارد دلار. پس ما حدود 25% کل تجارت خارجیمون رو داریم توی چاه فساد و سوداگران وابسته به حکومت میریزیم. پرونده های مثل چای دبش که بزرگترین پرونده اختلاس توی تاریخ ایران بوده هم از همین جنسه. این وضعیت به طور کلان بخش درآمدهای ارزی ما رو تحت تاثیر قرار داده و کاهش داده که نتیجهش روی رفاه شهروندان اثر میذاره و از طرف دیگه هم بازارهای داخلی رو با اختلال مواجه کرده که باز هم به ضرر مصرف کنندگان تموم خواهد شد. خانم مهتاب قلی‌زاده، روزنامه‌نگار اقتصادی، سپاسگزاریم از وقتی که امشب به ما دادید. بله، برمیگردیم، یه استراحت کوتاهی خواهیم داشت و برمیگردیم دوباره ما با بخش گزارشگر خواهیم بود. Okay, everyone focus for the cameraman. 5, 4, 3, 2, 1. نوروزهای من و تو یعنی بوی بهار. نوروزهای من و تو یعنی خنده از ته دل. 14 بهار ما با هم به طبل نوروز زدیم. من، تو، با هم. این لحظه در تقویم سال هر کجای دنیا که بودید نوروزهای من و تو سر سفره 7 سینتون بود. امسال من و تو نمیتونه مثل هر سال زنده با یک برنامه نوروزی جدید کنارتون باشه، اما ما خاطر انگیزترین و شادترین اجراهای این 14 سال رو براتون گلچین کردیم تا یه سال دیگه هم رقص و موسیقی رو مهمون خونه هاتون کنیم. 2.5 ساعت قبل از سال تحویل برای 10 ساعت پیاپی کنارتون هستیم با اجراهای بی‌نظیر از خواننده‌هایی که با آهنگ‌هاشون همه ما ایرونی‌ها خاطره داریم.
قابل دسترس روی ماهواره برای ایران و در کانال یوتیوب من و تو برای شمایی که به کانال من و تو جوین شدید. نوروزهای من و تو، عیدی من به تو. Okay, let's go. I'ma say it, gonna take it. I'ma slay it. I'ma state it, gonna shake it. I'ma play it, and I know where I at. Giving us rules, I don't know about that. I don't know about that. When I know what I want and I know where I at. بحث داغ چهارشنبه سوری شد. اشاره کردی که به حیوانات و وحشتی که در اثر ترقه‌ها دچارش میشن. یکی از دوستان نوشته که فقط حیوانات از جنون ترقه بازی تحمیل شده به چهارشنبه سوری اثر منفی نمیگیرن. خیلی از بچه‌ها و خردسالان ناراحت میشن و میترسن. بیماران و سالمندا هم به همینطور. به عبارت بهتر میگه که نباید در تله چپ نو گرفتار شد و با برجسته کردن مسائل حیوانات و محیط زیست انسان‌ها رو از اولویت خارج کرد که من باشون موافقم. به یقین البته ایشون گفتن که منظوری نداشتیم که انسان‌ها نه آره ایشون گفتن که معتقدم که دیوانگی و بمب و ترقه بازی از سوی خود حکومت به جشن ایرانی زیبای ما تحمیل شد تا به ابتذال کشیده بشه. من با این صحبت موافقم واقعا. اما امشب شب سوم گروه پنجم بفرمایید شام به میزبانی سهیلا، یکی از شرکت کننده های پرطرفدار برنامه بفرمایید شام. سهیلا گلزار. بله که همراه ما هستن. بله ایدنی اومدن یا ما رفتیم خونهشون. خانم سهیلا، خانم حال و احوالتون چطوره؟ پارسال دوست امسال آشنا. من شما رو ندیدم هرگز از نزدیک، ولی خب دورادور دیدی. دورادور از طریق تلویزیون و اینستاگرام و اینور و اونور و حالا بفرمایید چون دو شبم دارم میبینم. و حالتون چطور؟ خوش اومدید به برنامه ما. خیلی ممنون. مرسی. ببخشید صبح زود از خواب بیدارتون کردیم. من نه اتفاقا ما الان ساعت تقریبا 12 من ساعت 9 بیدارم. حالا اگه قیافم خسته است قیافتون خسته نیست. من میدونم شما دیشب به شدت درگیر فیلم برداری و مراسم نوروز خبر دارم. داشتم تو اینستاگرام نگاه میکردم. دیدین؟ آها. سهیلا جان شنیدم که قرار امشب بهتره کنین. بله امشب اول من سلام میکنم خدمت تک تک شما عزیزان و بینندگان خوب و پرطرفدار تلویزیون خوب من و تو. خیلی خوشحالم که از این طریق تونستم با شما تماس بگیرم و شما همکاران گلم و از همینجا ببینم. واقعا خیلی خوشحال شدم. خیلی ممنونم. و میدونم که امشب خواهش میکنم. میدونم که امشب بله تشریف میارن دوستان خونه ما. من آماده کردم همه چی و قراره که امشب برنامه خونه ما باشه. تجربتون چطور بوده؟ دو شب پیش راستش من به شما بگم سهیلا جون یه شخصیت دیگه‌ای رو ما از شما دیدیم، یعنی شخصیت غیر اینستاگرامی، غیر تلویزیونی. خیلی خودتون بودین و بسیاری از بیننده ها میگفتن تازه ما با سهیلا گلزار آشنا شدیم. جدا این خود بودن خیلی مهمه. بهتر بود. چون میگفت نه خودتون چون میگفتن توی فضای اینستاگرامی و فیلتر و غیر واقعی، ولی خیلی خوششون اومده بود از شخصیت خودتون و آشنایی با خود واقعیتون. سهیلا جون تجربه شرکت در این برنامه براتون چطور بوده؟ تجربه شرکت در این برنامه برای من واقعا فوق‌العاده بود، چون که یه تجربه بود. میدونین چجوری بگم، یه تجربه در کنارش یه چالشی بود. خیلی دوست داشتم. چالشش چی بود سهیلا جون؟ یه چالش خیلی دوستانه خودمونی که تا حالا این تجربه رو نداشتم. میتونم بگم از نظر این که خب اولین بار بود. اگه قرار بود پذیرایی کنیم، اگه قرار بود غذا بپزیم، این حالت مسابقه بشه، یه حالت دوستانه دوره هم بشه. مثلا من تا حالا نداشتم این تجربه رو. حالا دوستان دیگر رو نمیدونم، ولی تجربهش فوق‌العاده بود. خیلی خوب بود.
حالا بگم جای شما چقدر میشناختین افراد دیگر رو که با تو این همگروهیاتون رو بدری همتیار رو که مطمئن هستم که از قبل میشناختین؟ خیلی بدری جون، بله، از نزدیک دوست خیلی خوبه من بدری عزیز، یکی از دوستامه که من همیشه فکر میکنم یه فامیلیمه، انگار مثلا خواهرمه، نمیدونم چجوری بگم، اصلا بدری جون رو جز دوست نمیدونم، انگار واقعا خانواده‌مه. دستپختشون خوب بود؟ دستپختشون خوب بود؟ دستپختش که اصلا عالیه. نه دیگه آخه تو که نخوردی، سهیلا جان خورده. بذار من بپرسم ببینم نظر کارشناسی رو دارم من میپرسم. اینجا میخواد حرف بزنه، میبینی؟ میفرمودید. بله فوق‌العاده بود دستپختشون. تعارف میکنین یا راستش میگین؟ نه باور کنین، یعنی اصلا یه چیز عجیبی بود. گرگن جان چطور؟ گرگنم که بگم حالا خانومش دستپختش خوبه. گرگن خودشون کرکترشون خیلی عالیه، خیلی بانمکه و دستپختشون هم خیلی خوب بود. خب میدونین که از عزیزان ارمنی هستن و عزیزان ارمنی خیلی دستپختای خوبی دارن. تو خونشونه سهیلا جون، انگار مثلا کیک پختن، غذا پختن، اصلا هست توشون وجود داره. وای به به همه چی. دقیقاً. اصلا من میزایی که مثلا همیشه میریم دوستان ارمنی میچینن، اصلا آدم نمیدونه کدوم غذا رو بخوره، خیلی دستپختشون خوبه. مثل شما چطوره؟ ترکیه میریم. دستپخت من میگن خوبه. بچه‌ها خب میدونید بچه‌ها هم فکر می‌کنن دستپخت مادرشون خیلی خوبه. بچه‌ها هم طلا و فربود میگن خیلی دستپخت من خوبه. یعنی شما خودتون رو برنده میدونید سهیلا جون؟ نگینا حالا ما میبینیم و اینا بعد آخه این تینا یه سوال کنم. بفرمایید خانم. میخوام ببینم شما امشب برنامه‌ای که خونه من قرار باشه رو میبینید؟ بله بلا فاصله بعد از همین برنامه زنده ساعت حوالی 11:30 شب تهران، یعنی نمیدونم الان ساعت چنده، ما شما رو میشینیم اینجا تماشا میکنیم. کاش که میشد غذا رو با ماهواره و فرستنده و اینترنت و اینا هنوز انقدر پیشرفت نکرده. حالا من میخوام از شما این سوالو کنم، برم دوستانه بگم وقتی امشب دیدین برنامه رو شما حدس بزنین که آیا من برنده میشم یا نه. این تینای ما یه عادتی داره. اجازه بدید تینای ما یه عادت. جای شما اجازه بده خانم جان. جای شما خالی. چند هفته پیش خانم شوره آقداشلو اینجا بودن، از جمله شرکت کنندگان بفرمایید جان. شوره جان اومده بودن و حدود 1 ساعت هم با ما بودن و قبل از اینکه برنامه شروع بشه آدم میره سلام علیک شوره جان اینو میخوام بپرسم اونو میخوام بپرسم. تینا یک قلم و کاغذ آورده، اون سوپی که مرغ کاری که درست کردین رو رسید. اصلا شما باورتون نمیشه من هم تو مونده بودم من باید خانم چیکار کنم. نه آخه واقعا سهیلا جون یه بخشیش هم واقعا برای خیلی، حالا چه برای من که وقتم نمیکنم درست کنم، اینه که آموزش آشپزی هم هست. غذاهای جدید خصوصا قبل از انجام یک مصاحبه تلویزیونی آدم لازمه که از مصاحبه شونده درس آشپزی هم بگیره. چرا که نه. ولی واقعا راست میگه تینا جون که میدونید چون همه رو یک به یک باید توضیح بدیم، یعنی همه چی کاملا اینها دیگه من دارم خودم میبینم که چه دسته گلی دارم به آب میدم، ولی همه رو باید توضیح بدیم، همه رو باید بگیم که چجوری این غذاها درست میشه. غذاهای من خیلی سنتی بود، اصولا سنتی پزین. لس آنجلس زندگی میکنین، میفهمم جامعه ایرانی اونجا بزرگه، میفهمم بسیار خوش مشربین، بسیار خوش معاشرتین. امیدوارم دفعه بعد من شما رو خونتون خودم دعوت کنم خونتون. ما اصولا چه تیپ غذایی میپزین؟ من بیشتر غذاهایی که درست میکنم غذاهایی که از مامانم یاد گرفتم، یا مثلا زرشک پلو با مرغ یا قرمه سبزی، ولی خب قرمه سبزی‌های آنچنانی دیگه، مثلا قیمه خیلی چون مادرم خیلی وسواس داشت تو غذا پختن دیگه، منم ازش یاد گرفتم. سهیلا جون از شام و غذا و دستور آشپزی و بفرمایید شام که بگذریم، در آستانه نوروزیم. در نوروز چیکار می‌کنید؟ برای نوروز چیکار می‌کنید؟ من برای نوروز احتمال داره برم ونکوور، یه سفر، یه دعوتی دارم اونجا. البته اینجا حتما عید دیدن، یعنی تحویل سالمون
در کنار خانواده و در کنار خانواده تلویزیون ITN هستش. همیشه الان چند ساله که من رفتم تلویزیون ITN، هر سال با تلویزیون ITN و تیم خیلی خوبمون هستیم. بعدش در کنار فامیلی خودم حتما تحویل رو انجام میدیم، اون دید و بازی رو اینجا انجام میدیم. بعد من برام ونکوور، بعدش هم یه کروز داریم برای ماه می. این کار رو قراره فعلا در سال جدید ما با حسرت داریم نگاهتون میکنیم از اینجا. برنامه پول داریم، برنامه مفرح، شاد، خوشحال. شما که خب خیلی اونجا بهتر. من عاشق لندنم، یه بار اومدم لندن ولی موفق نشدم شما رو ببینم. حتما این بار اومدم میام. من اصلا دوست دارم در لندن زندگی کنم. ای بابا حالا نه اون آفتابو ول نکنین بیاین اینجا. ما حاضریم جامونو با شما عوض کنیم، تشریف بیارین در استودیوی ما بفرمایید شام در لندن. ما هم بریم ونکوور و کروز. شما هم حتما باید دعوتتون میکنم که حتما تشریف بیارین لس آنجلس و حتما بیاین خونه خودم و واقعا از همجا دعوتتون میکنم. یاد بگیر. این خانومی عزیزم که سبز پوشتن، من اسمشون رو نمیدونم. شیدا هستن، شیدا پرحرفیان. خوب این وصلا به من نمیچسبه. دعوتتون میکنم، خیلی هم خوشحال میشم. آریای عزیز و هدیه عزیز که واقعا من با اینکه اولین بار بود میدیدمشون، انگار که سالهاست دوستای صمیمیم شدن و چقدر دوستشون دارم و خودم دعوتشون کردم که حتما برای عید یا برای تابستون تشریف بیارن که شما هم ان شاءالله با هم تشریف بیارید. خدا شانس بده. قدمتون روی چشمای من. نوروزتون مبارک، سال نو مبارک. به هر حال بی‌صبرانه منتظریم همه ما و میلیون ها بیننده تلویزیون من و تو ببینیم دستپخت این خانوم سهیلا خانوم گلزار. خدا به خیر بگذره. واقعا منم بی‌صبرانه منتظرم سهیلا جون. بعد تلفنتون از آریا گرفته زنگ بزنه رسپی بگیره. آشپزی. عزیزم چقدر خوب. حتما تینا جون عزیزم، چقدر شما رو ما دوست داریم به خدا. چقدر خوشحالم که میبینم تینا. خیلی ممنون، واقعا ممنونم سهیلا جون. منم خیلی خوشحال شدم که بیشتر باتون آشنا شدم شخصی، هم من هم بینندگانمون از طریق برنامه بفرمایید شام. نوروزتون پیروز باشه و امشب ما بی‌صبرانه منتظریم ببینیم که چی میشه. آیا شما برنده هستین یا نه که جواب سوالم بدیم به شما. چقدر خوب و چقدر خوشحالم که خونه ما دقیقاً نوبت خونه ما که شده تقریبا شب چهارشنبه سوری هستش و خیلی عزیزان دوره هم هستن و با هم اینو به فال نیک میگیرم. امیدوارم که سال خیلی خوبی برای شما عزیزان باشه و بفرمایید شامو در خونه خودم جشن بگیرم. ایشالله خیلی زود بفرمایید شام‌ها در ایران برگزار بشه. واقعا به امید اون روز نگیم، به امید مطمئنیم که اون روز میرسه. سپاس از شما سهیلا جون و خدا نگهدارتون. سپاس از این روز آفتابیتون بخیر، شب بارانی ما هم بخیر. سال بسیار بارانی رو براتون آرزو میکنم. امیدوارم که امسال به آرزوهای قلبیتون برسید. سپاسگزاریم. تشکر بسیار از شما. ممنون. بله خیلی بسیار بسیار. بریم همراه بشیم با میز خبر ما دیگه تمام شدیم. فرشاد و خودمونم خداحافظی کنیم از بینندگانمون و سپاس از این که همراه ما بودید تا این لحظه. این دستور غذا رو بگیری یا اما حکم زندان 5 شاعر و روزنامه‌نگار در آبادان توسط دادگاه انقلاب این شهر صادر شده. این شهروندان کوروش کرمپور، ماندانا صادقی، رضا محمدی، آرش قلعه گلاب و فرزانه یحیی آباد هستند و اتهاماتشون در ارتباط با رسانه ها حضور در تجمع بعد از فاجعه متروپول آبادان و تبانی علیه حکومت و فعالیت گسترده در فضای مجازی، عضویت در کمپین‌های منتسب به جریان‌های مخالف جمهوری اسلامی عنوان شده. خانم ماندانا صادقی و آقای آرش قلعه گلاب بابت 2 اتهام به 7 ماه و 16 روز حبس تعزیری و 3 سال و 6 ماه و 1 روز حبس تعزیری دیگر محکوم شدند. آقای رضا محمدی به 3 ماه و 1 روز حبس تعزیری محکوم شدند. آقای کوروش کرمپور شاعر و روزنامه‌نگار به 2 سال حبس تعزیری محکوم شدند و خانم فرزانه یحیی آبادی 3 ماه و 1 روز حبس تعزیری براشون صادر شده از سوی دادگاه انقلاب آبادان شعبه 1.
آقای محمد تنگستانی روزنامه‌نگار و تولید کننده محتوا رو دعوت کردیم که همراه ما بشن. جناب تنگستانی سپاسگزارم از اینکه دعوت ما رو پذیرفتید. شما خودتون اهل آبادان هستین و یک برنامه دارین در یوتیوب به نام رادیو آبادان و همواره در این زمینه خبررسانی میکنید. چه جزئیاتی شما دارید از این خبر؟ نگاه کنید، اصولا خب جمهوری اسلامی در سالهای گذشته، در دهه‌های گذشته همیشه از هر زمانی که احساس می‌کرده که مردم کف خیابان‌ها دارن میان، مردم قراره بیان خیابان‌ها رو به نفع خودشون و به نفع انقلاب ملی خودشون مصادره کنه، این سری احکام اینجوری رو صادر کرده، این سری افراد رو گرفته که تا حداقل تا 2 سال و نیم پیش به نوعی الیت جامعه تعریف می‌شدن، الیت جامعه محسوب می‌شدن. الان دیگه نه اون رسانه‌هایی که این افراد رو الیت تعریف می‌کردن دیگه حضور دارن، دیگه وجود ندارن. رسانه‌های ملی مثل شبکه ملی منوتو و مابقی رسانه‌هایی که مردم دارن حمایتشون می‌کنن هستن و هم جامعه خیلی عوض شده که دیگه این افراد، روزنامه‌نگارها، شاعرها، نمیدونم اینها دیگه الیت جامعه نیستن، اینها دیگه خطری ندارن، صدایی در جامعه ندارن. در جامعه امروز مردم هستن که الیت هستن، مردم هستن که برای جمهوری اسلامی خطر دارن. جمهوری اسلامی و سیستم امنیتی و قضاییش هنوز رو اون روش سنتی خودش داره پیش میره که برای این بچه‌ها که حالا به هر حال از این 5 نفر حداقل 5 نفرشون، یعنی از همین 5 نفر حداقل 5 نفرشون هم حامی حسن روحانی بودن، هم حامی پزشکیان بودن. به هر حال اون چیزی رو که کاشتن دارن درو میکنن دیگه و جمهوری اسلامی همیشه افرادی که حامی خودش بودن رو گرفته، حامی خودش بودن رو به حبس و زندان محکوم کرده. ولی خب یک فرق این وسط بین من روزنامه نویس ملیگرا با روزنامه نویسی که حزبی و سیاسی رفتار میکنه هست. اونم اینه که من همیشه نه تنها به این خاطر که این بچه‌ها هم شهری من هستن یا اینکه از نوجوانی با یکدیگر بزرگ شدیم و خاطرات زیادی داریم ازشون حمایت میکنم، به این خاطر که بخشی از ملت ایران هستن، حالا خام هستن، کالمغز هستن، فکر میکنن که جمهوری اسلامی اصلاح پذیر، فکر میکنن که با رأی دادن به مسعود پزشکیان و نمیدونم حسن روحانی و اینا میتونن تغییراتی ایجاد بکنن که امیدوارم الان بهشون یعنی متوجه شده باشن که نمیتونن هیچ تغییری رو ایجاد بکنن تا زمانی که این جمهوری اسلامی هست. خیلی ناراحتم، خیلی حالم بد از اینکه یک هموطنانم اصلا به روزنامه نویس بودن و شاعر بودنشون اصلا کاری ندارم، چون در این برهه زمانی اصلا اهمیت نداره. در این برهه زمانی ملت، ملیت و هویت ملی ما معنی داره و اهمیت داره و در امروز اون الیتی که خطرناکه الیت کف خیابون هست، نه نویسنده و شاعر و اینجور چیزهایی که حالا این بچه‌ها دارن. خیلی ممنون از حضور شما در برنامه آقای محمد تنگستانی، روزنامه‌نگار و تولید کننده محتوا. چقدر قشنگ گفتن آقای تنگستانی در مورد اینکه مردم الیت جامعه هستن و این هراس حکومت از مردم هم امروز در اظهارات سخنگوی دستگاه سیاست خارجی جمهوری اسلامی هم برجسته شد. بله دقیقاً. و اما میریم به سراغ گزارشگران خوب منوتو که شوربختانه گزارش‌ها رو باز هم باید با معضل آب، بحران آب، معضل که گذشته، با بحران آب شروع می‌کنیم. طبق آخرین آمار منتشر شده از ابتدای سال آبی تا امروز، یعنی 27 اسفند ماه، 15 سد کشور کمتر از 20% آب دارن و آب موجود در مخازن سدهای کشور به 44% کاهش پیدا کرده. اعتماد آنلاین به نقل از مهدی زاره، استاد زمینشناسی، نوشته آقای دکتر پزشکیان برای مدیریت بحران آب در تهران در 1404 اقدام فوری لازمه. کمبود آب در سدهای استان تهران در تابستان 1404 میتونه مشکلات متعددی برای تهران و شهرستانهای اطرافش ایجاد کنه. ویدیوهای زیادی آن رو دریافت کردیم در همین رابطه که چند تا از اونها رو برای شما انتخاب کردیم. این فیلم رو میگیرم واسه گزارشگر خوب منوتو. ما الان 2 روز آب نداریم، 2 روزه. امروز تاریخ 26/12 از 25 واقعا اینجا بومهنه. تو رو قرآن شما رو به اون کسی که میپرستید این شهر، این ایران مسئول نداره. آقا کسی رو نداره اصلا اینا رو ببینه. بابا این وضعیت آب گیلانه، به خدا قسم این آب قابل خوردن نیست. مردم با این آب مریض میشن، به خدا با این آب مریض میشن. آب شهر، این آب شهریه که به رنگ زرد در اومده. هیچی مهم نیست، حتی جون این مردم. این وضعیت آب شمال، آب گیلانه. آخه مردم این آب بخورن زنده میمونن اصلا.
به خدا قسم واسه رسیدگی به این کار حتی یه لحظه هم وقت نمیذارم. این گزارش رو برای گزارشگر میگیرم. اینجا خرمشهر، از 24 اسفند بدون اطلاع قبلی آب کل خرمشهر قطع کردم. مثل برق که روز در میون قطع میشه. زنگ زدیم گفتیم آقا آب کی میخوایم وصل کنین؟ گفتن بعد از ظهر وصل میشه ساعت 8 شب. این شهری که زیر بمبارون بوده. بهش میگم آقا چه وضعیه؟ این چه کاریه؟ چرا این کارا رو میکنین؟ یا آقا مصرف بیرویه آب. پس این سدایی که بیرویه میزنی چیه؟ اگه آب نیست، اصفهان هم خوش کردید، کل مملکت رو خوش کردید. این وضعیت ماست. تا کی؟ معلومه دیگه آب دارید، حتما انشعاب دارید به معلوم کدوم قبرستونی. این شهر شهید داده، زیر بمبارون بدبختی بوده، مردم آواره شدن که شما بی وطنا بیاید صاحب وطن بشید. در فردای آزادی ایران آقای خائنه‌ای، هر جای دنیا باشی، زیر هر سوراخی باشی پیدات میکنیم. اینو مطمئن باشی. آنیتا دقت کردی گیلان، خوزستان، خرمشهر، هر جایی که شما نگاه میکنی دوچاری مشکل کم آبی هستن. یه ویدیوی خیلی عجیبی از تهران امروز برامون ارسال شده که یک اتوبوس شرکت واحد رو نشون میده به شماره سریال 217 که در مسیر شهرک صدف به مترو قیطریه شهروندان رو در واقع جابجا میکنه که این اتوبوس در لاین وسط خیابون وسط روز توقف کرده و راننده این اتوبوس در حال نماز خوندن هستش و ترافیک شدیدی رو هم ایجاد کرده. همینا نگاه کن، لاین 3 دو وایساده داره نماز میخونه، اونور ماشینا با مشکل رفت میشن، بعد مردم تو اتوبوس نشستن منتظر تا این آقا نمازشون. خود علیرضا دبیره وسط جلسه نماز میخونه. تو بذاری نیم ساعت دیگه ایسکات تموم شد مردم گرفتار کردن، دارن نگاه میکنن چرا اینجا وایساده. دقت کردی گفتن که مسافرها توی اتوبوس نشستن و ایشون هم در واقع یه جوری خیابون رو کاملا سد کرده. در صورت امروز 27 اسفند ماه هست و در واقع بیشتر از 2-3 روز به عید نوروز باقی نمونده و کسبه همونجوری که باز شب‌های قبل هم گفتیم ناچاریم خودمون رو تکرار کنیم بخاطر این تعداد ویدیو بسیار زیاده، منتظر تغییر و تحولی در بازار هستن که متاسفانه هنوز هم طبق ویدیوهایی که امروز می‌بینیم هنوز این شرایط کسادی بازار دیده میشه. سلام خدمت گزارشگر خود مراتو. اینجا الان خیابان جمهوریه، خیابان شاه سابق، بازار عید میبینید اون قضیه که ترافیک هست و دستفروش ها فروش ندارن. بازار شب عید 1403 امروز یک شنبه. مغازه ها خلوت. سلام، امروز 27/12/1403 ساعت 11 هستش. ما جلو مرکز خرید کامپیوتر ایران خیابون ولیعصر پایین از طالقانی هستیم. جلو مرکز کامپیوتر یکی از مراکز اصلیه و اینکه میبینید دیگه خیابون وضعیتش چطوریه. داخل پاساژ هم که ما میریم هیچ کس نیست، کاسبی خراب و از خود ورودیش بریم که ببینید این وضعیت بازار شب عیده. همه خوابیده، همه دارن چکاشون رو یکی میشمارن چقدر بدهی دارن. خبرید مونده به عید بازار خراب سرگذر، تعداد دکاندارا تعداد مشتری های سرگذر بیشتره.
بله، حالا که در آستانه نوروز هستیم بشنویم گوشه از پیام‌های گزارشگران منوتو در مورد برنامه‌های صدا و سیما در این ایام که خودشون توضیحات لازم رو میدن. سلام عرض می‌کنم خدمت بینندگان خوب شبکه منوتو. چند روز مونده به عید و توی این اوضاع گرونی، وضعیتی که حتی مردم نمیتونن مایحتاج اولیه خودشون رو تهیه کنن و تحت فشار بدترین فشارهای روحی از همه نظر، واقعا حالشون خیلی بده. دارن در مورد افرادی که توی جنگ ایران و عراق اتفاقای بد براشون افتاده، در مورد تکی تکی شدن بدنشون، در مورد بدترین و فجیع‌ترین چیزایی که آدم میتونه بشنوه دارن صحبت میکنن و واقعا من یکی دو دقیقه که نشستم اینو ببینم واقعا حالم بد شد. بدونن که اینا نمیتونن با این کارا ما رو شکست بدن و روحی ما رو خراب بکنن. ما جلو میریم، مطمئناً اینا رو شکست خواهیم داد. با امید پیروزی پیشاپیش سال نو هم به تو تبریک میگم. سلام و درود خدمت شهروندان عزیز. ما که چند وقت کلا تلویزیون جمهوری اسلامی رو نگاه نمی‌کنیم، امشب هم جایی دعوت بودیم، همونطور چشممون خورد یک چیز جالب دیدم، گفتم با شما به اشتراک بذارم. اون جایی که صدا و سیما میگیره که این برنامه‌های بی محتوای بی مزه رو تولید میکنن. حالا یک چیز جالب دیدم اینجا، میخوان سال نو رو تبریک بگن، فقط میزنه سال نو و عکس ماه رو میزنه، یعنی دقیق از یک مبارک باشه که کنارش باشه بذارین سال نو مبارک. یک لگو درست کرده که میاد میگه فقط سال نو. برای شما هم این فیلمو گرفتم. ایرانی آریایی باش، همون سنتی که 2500 سال پیش اجرا میشد برای نوروز امسال هم اجرا کن. این رو شهروند تحلیلگر بعدی ما از تهران میگه و در رابطه با همین پروپاگاندایی که رژیم جمهوری اسلامی در واقع داره اجرا میکنه برای کمرنگ کردن نوروز با هم ببینیم. نمیدونم یه چیز خرافاتی افتاده بین این ایرانیا تو فضای مجازی، قمر در عقرب. این خرافات است که دارن 1400 سال میکنن توی گوشت. به این خرافات توجه نکن. 70 مرتبه فلان بخون، فلان کن، ال کن، بل کن، مسافرت نرو. میخوان با این خرافات شما رو نگه دارن همچنان تو جهل و نادانی که یه عید رو مراسمش رو جشن نگیری. اینا کار این حکومته. ایرانی آریایی باش، همون سنتیه که 2500 سال پیش تو ایران اجرا میشد برای عید امسال هم اجرا کن. هیچ توجهی به قمر در عقرب و این خرافات نداشته باشید. اینا همش کار حکومت جمهوری اسلامیه. بله، و پایان بخش گزارشگر امشب ویدیوهایی هست که برامون ارسال شده از جشن‌ها و بازارهای نوروزی و حاجی فیروزی که با خودش شادی و شور میاره. اینو میگیرم برای گزارشگر منوتو. نمیدونید امروز چیکار کردیم؟ دور هم گفتیم، خندیدیم، رقصیدیم، خریدای ایرانی کردیم، پای سفره هفسین عکس گرفتیم. امید سال دیگه ایران. نوروزتون خجسته و پیروز. شبکه منوتو. چه خوشگل. عید شما مبارک. ای جون بشین شما کوچولوها.
بله. چقدر چشم نواز. و چیزی که خیلی جلب توجه میکنه در ویدیوها حضور خانم ها هست با پوشش اختیاری. بله، همه خانوم، بزرگ، کوچیک، آقا همه هستن و سپاسگزاریم از همه شما عزیزان که با ارسال ویدیوهاتون همکاری میکنید با ما. شماره‌ای که زیر صفحه میبینید 2044 75 90 899 999 شماره واتساپ و تلگرام گزارشگر مناطوس که شما میتونید ویدیوهاش رو به اونجا ارسال کنید. یادتون نره از ویدیوهای چهارشنبه سوری و نوروزتون حتما برامون گزارش بفرستید که ما حتی در روز نوروز هم همونجوری که توی تبلیغات ما دیدید خواهیم بود با شما و مرسی که با ما هستید. بله، ما اینجا از حضور شما مرخص میشیم. بخش ما به پایان میرسم و در سمت دیگر استودیو دوستان منتظر شما هستن. خیلی خوشحالیم همچنان در خدمتتون هستیم با بخش پایانی هاب امروز و تماسهای پرمهر شما که در ادامه این بخش خواهیم داشت. علی آقای دوست داشتنی، فکر میکنید برای سال نو ما چی رو باید در خودمون دگرگون کنیم که بتونیم سالی بهتر، روزهایی بهتر و زندگی روشن‌تر و راحت‌تر داشته باشیم؟ سال $1,000,000 آره. من نمیخوام تو ذهنت چی میاد. مثلا من فکر میکنم اگر یه مقدار از منفعت طلبی شخصی کم کنیم، به سود اجتماعی فکر کنیم، یه مقدار چیزی که برای خودمون میخوایم برای دیگران هم بخوایم، یه بخشی از مشکلاتمون میتونه حل شه. شاید. آره خب اینا چه میدونم، حالا درس اخلاقی به هم دیگه. درس اخلاقی نه، واقعا جدی دارم میگم. واقعا جدی دارم میگم. من همین کانادا که بودم یه پدیده خیلی زشت و زننده‌ای باهاش روبرو شدم و اون این بودش که هم میهنا، کسی که خیلی ارادت داشتن به شبکه من و تو، یه دونه از این آی پی تی وی ها داشتن، این باکس ها داشتن اونجا تماشا می‌کرد. به جون تو علی خیلی ناراحت شدم واقعا و بهش گفتم چرا؟ گفتن نه ما سابسکرایب هم کردیم. ولی گفتم سابسکرایب کردید خب از همونجا ببینید که ویو هم بخوره لایک. و اون کسایی که دنبال سود شخصی هستن یه همچین زیانهایی به ما میزنن. یعنی اگه چیزی رو که برای خودشون می‌خواستن برای شبکه من و تو هم می‌خواستن و سعی می‌کردن من و تو هم به سوددهی برسه، از این کارا نمی‌کردن. منظورم اینه، نه درس اخلاق. یعنی یه سری چیزایی که برای ما نیست و ور نداریم، یه سری کارهایی که به ما ربط نداره توی سرک نکشیم. اینا بدیهیات دیگه، اینا نمیتونه. چرا انجام نمیدن که بدیهیات؟ خب آره دیگه، حالا هر کسی به هر حال مسئول کار خودشه و امیدوارم که حالا این موضوعی که گفتی من نمیدونم چرا این کارو میکنن. بعد میدونن که یه رسانه‌ای به هر حال اومده قراره خودش در واقع مستقل و با کمک مردم سرپا بمونه و این کارا رو میکنن. اون یه بحث دیگه است و این چیزاییه که آدما هر کدوم مسئول کار خودشونن. ولی من دیروزم گفتم من به 1404 امیدوارم و امیدوارم اتفاقای خوب برای ملت ایران بیفته. علی باورت نمیشه، منم کانادا بودم با ایرانی‌ها هم میهنا صحبت می‌کردم، حرف می‌زدیم، همشون همین میگفتن آقا امسال سال ماست، ما به 404 خیلی امیدواریم. نمیدونم رو چه حسابی یه عدده از 4 و 4 بغل هم اومده. بیشتر از اون 400 1304 رضا شاه اومد. بله. 1404 هم دوباره رضا شاه میتونه بیاد. از این زاویه من اصلا بهش نگاه نکردم. از اون جهت هم میگن دیگه. آفرین آقا، من دمت گرم. به چه نکتهش دیگه. بریم سراغ تلفن علی آقا. بفرمایید. با این جمله طلایی علی آقا میریم که تلفن‌های پرمهر شما رفقا رو داشته باشیم. فرزین بهمون زنگ زد از تهران. فرزین جان درود بر تو، رو خطی. فکر کنم هم فرزین بود که قطع شد. فکر میکنم. آره امید، آفرین، همون که قطع شد. بقیه‌شو میخونم بدون تلف نمودن وقت. برو قربونت. خورشید پرفروغ پدیدار و بعد از سپری شدن حدود 14 سبا درخشش ماه نیز که مهتاب نامیده می شود ما را مستفیض خواهد نمود. بیننده هم میهن ایرانی خانم ها آقایان، اگر تنور دیوار مرگ جهت جولان موتورسیکلت که در حال چرخش و نمایش است برای راکب موتور فراخ و باز است، انگیزه آن تفریح و سرگرمی و چه بسا که بغل نمودن مرگ است. ولی هنگامی که بر فراز مریخ و زحل و مشتری، کابین سفینه و فضاپیما تنگ و حتی سواران آن معلقاند، دلیل آن غلبه علم بر جهل و نادانی و آقا فرزین قطع شد. اصلا پرید تمام. از ایران بودن؟ از ایران بود. داره اون دفعه هم اینجوری شاید رو سیم آقا فرزین نشست مطلوبی خونه قطع میشه. ولی دمت گرم آقا فرزین، انقدر ذوق داشتی، انقدر واژه‌ها رو کنار هم چیدی، یک صحنه ای رو برای ما ترسیم که دست شما درد نکنه. خیلی ممنونم ازت واقعا. کوروش بهمون زنگ زده از دانمارک. علی آقا کوروش جان درود بر تو، رو خطی. سلام امید جان، خسته نباشی. بروی ماهت رفیق. آقا من خیلی امیدوارم به 404 و مطمئنم اتفاق خوبی خواهد افتاد. به چرا اینو میگی کوروش؟ دلم میخواد، دلم این شکلیه. یه حس دلی اوناست که مثلا به آدم آره میفته به دل دی اتفاقی. دقیقاً. واقعا خیلی امید دارم و امیدوارم که واقعا اتفاق خوب بیفته برای مردم ما. واقعا
گرفتارن عجیب. بله. وای ما جالب اینجا تا میزنن هر وقت زنگ میزنم ایران، خب بله 2 دقیقه اول فقط یه حال احوال میپرسیم چه خبر، خوبیم، بدیم، بعد دیگه فوش خواهر مادر که ما داریم میدیم. فقط شما به مسئولین اونجا میدین؟ به مسئولین دیگه. بله مسئولین. آقا رفتیم مثلا میگه رفتم سیزنی بخرم نیست، رفتم کوروش میگی با هم میهن در اون صحبت میکنی تلفنی اینا دیگه چیزایی میگن، تو اینور لب باز میکنی به با خود دوستامون که صحبت میکنی چی میگن؟ چه برنامه‌ای دارن برای فردا، برای آینده؟ یا چی جوری همینجوری بریم جلو تا خودش بخوره به دیوار وایسه؟ یا من همین رو می‌خواستم زنگ بزنم، همین رو بگم. من می‌خواستم بگم بابا ما باید تمرین کنیم، از الان باید تمرین کنیم که فردا اتفاقی خاص بیفته دیگه آماده باشیم، نه تو اتفاق ما شروع کنیم تمرین کردن. ما باید از الان، مثلا من خیلی دیدم به شما زنگ میزنن همه میگن آقا ما رهبر می‌خوایم، ما رهبر می‌خوایم، شما میگه آقا رهبر خودتونید، خودتون برای کاری کنید، ما که نمیتونیم برای دنیا کاری انجام بدیم. حالا رهبرم شاهزاده میاد وسط، چقدر ما به حرف شاهزاده عمل میکنیم، این مهمه. مثلا شاهزاده بگی آقا جون فرخوناتون بیرون نیاید، شما میاد بیرون یا نمیاد؟ یکی میگه آقا نه من باید برم مغازه رو باز کنم، حالا یکی دیگه ببندش، منم چک دارم، یا نه واقعا همتون بیرون نمیاد. این پرسشی که باید پاسخ بدیم بهش هممون دست جمعی. باید تمرین کنیم دیگه، این تمرین باید انجام بشه. مثلا میگه آقا جون مغازه رو ببندن، آقا من مشتری دارم بازار، خود به خود بازار تعطیل میشه، تو بیرون نیا، تو نمیتونی بازاری، شاید بازاری مالش دوست داره. درست. اما وقتی تو میری، وقتی میری بیرون، تو داری طرفدار اون بازاری میکنه که مغازه‌شو باز کرده، تو چرا داری میری بیرون؟ درست. مثلا میگه آقا بازار تعطیل هفته، بعد همه مردم میگن آره بازار تعطیل. الان این تمرینی که داری بهش اشاره میکنی کوروش از دانمارک، این تمرینی که داری بهش اشاره میکنی، پیش از هر چیز خیلی سپاسگزارم از تماست، واقعا مرسی که در این برنامه مشارکت میکنید، تماس‌های شما زینت این برنامه است. این تمرینی که داری بهش اشاره میکنی کوروش، شاید تو این پیام آخری که شاهزاده داده بشه بهش پرداخت که برای چهارشنبه سوری کوچه و خیابان ایران رو با سرود ایران طنین انداز کنید. ببینیم به کجا میرسه، به ریز ریز گام به گام داریم میریم جلو با هم دیگه، ببینیم چقدر عملی میشه، چقدر بچه‌ها آمادگیش دارن و اینا همه تمرین هستش که داره اتفاق میفته دیگه. به نکته خوبی شرکت کنید. کلا ما مناسبت هایی که میتونه ما رو متحد کنه، اتحاد ما رو نشون بده، خب همه فرصت هایی که میتونیم ازشون استفاده کنیم. چهارشنبه سوری، خود جشن نوروز که الان هم شروع شده، حتی استادیوم رفتن ها علی آقا، استادیوم رفتن ها، حالا استادیوم همه سال هست، ولی این جشنای اینجوری ملی، مثلا الان دیدی نوروز رو در مازندران و در کردستان و در کرمانشاه و ایلام و نمیدونم گیلان و همه جا در خراسان همه جا جشن میگیرند و همین آیین‌های ملی به نظر من اینا متحد کننده است. اینا چیزایی که اصلا خلاف خواست حاکمیت هم هست. همینا ما رو سرپا نگه داشته. اینا میتونه فرصت خوبی باشه، ولی اون استجنس من این نکته که حالا دوستمونم گفت شما هم تاییدش کردی، ما نمیگیم شما رهبری من رهبرم رهبر، من تایید نکردم، من سکوت کردم. و به هر حال رهبری میخواد هر حرکتی، هر جنبشی، و رهبری وجود داره حداقل برای بخشی از مردم. مهم اون هماهنگی است و حرکت است. مردم باید اون رو شروع کنند. حالا نبودی باز حرف زدیم، ایران واقعا توی وضعیت بسیار خطرناکی هم قرار گرفته، احتمال حمله نظامی وجود داره و خب جمهوری اسلامی ایران رو رسونده به مرحله‌ای که ممکنه، یعنی سوای تمام این بدبختی‌ها و فروپاشی اقتصادی و آب نیست و گاز نیست، محیط زیست و اینها، ممکنه با یه حمله نظامی که به هر حال خیلی از زیرساخت‌ها هم از بین ببره، حالا زیرساخت‌هایی که از گذشته مونده خود جمهوری اسلامی نساخته، مواجه بشیم. برای همین یه حرکتی لازمه. مشکل همینه، اینا در میهنمون یک سنگ روی سنگ نذاشتن، یک ذره توسعه و آبادانی انجام ندادن که دلشون بخواد بسوزه. یه چیزی بوده اومدن تا تونستن دوشیدن و استفاده کردن و مستهلکش کردن، الان براشون مهم نیست چه اتفاقی بیفته. هر چیزی هم ساختن به هیچ وجه به سود ایران، یعنی آسیب زدن. مثلا سدایی که ساختن آسیب زده به محیط زیست، مشکل آب، انرژی اتمی، این همه پول ملت ایران رو ریختن، یه دونه لامپ با یه چراغ قوه رو باش روشن نکردن. درست. خانم فریبا بهمون زنگ زدن از تهران عزیز و دوست داشتنی. فریبا جان درود بر تو، رو خط هستی. سلام امید جان، خوبی؟ بروی ماهتون خانم، سپاسگزارم. قربونتون، خیلی خوشحال شدم که شما رو میبینم. با کنین چند وقته که شما نبودین اصلا تلویزیون من خاموش بود، اصلا روشن نبود. فریبا خانم، بچه‌ها رفیقای من این همه داشتن زحمت میکشیدن.
نه اون زمانی که مدت که شما نبودی من و تو نبود کلا. آره شما نبودیم. ولی یه چیز جالبی برات بگم امید جان، من سال 78 80 متر خونه خریدم 10.5 میلیون. خب کجا؟ تهران پارس. چه سالی؟ 87 نه ببخشید 78 90 متر 10.5 میلیون. امشب شنیدم گوجه سبز تو تهران کیلویی 12 میلیون. من یه خبری هم داشتم الان اومد دلار 100 خورده هزار تومان رو رد کرد، پوند شد 130,000 تومان. پوند انگلیس. دلار 96,000 تومان رو آخر. بله شما خانم فریبا آینده رو چطور میبینید؟ امسال رو چطور میبینید؟ 404 رو چطور ارزیابی میکنید با توجه به بالاخره شما دارید در تهران زندگی میکنید، در پایتخت کشوری که آبستن هر اتفاق و هر رویدادی هستش در هر لحظه ای؟ من امسال امیدوارم سال خیلی خوبی باشه، چون امسال سال من هستش و من داره 60 ساله میشم و امیدوارم امسال اتفاقای خیلی خوب و قشنگی برای همه مردم کشورم بیفته. بله بسیار عالی، بسیار عالی. منم 60 سالگی شما رو پیشاپیش بهتون شاد باش میگم خانم فریبا. میتونیم بگیم با نیم قرن به اضافه 10 سال تجربه در خدمتتون هستیم. من برم با اصغر آقا صحبت کنم از شهر ری بهمون زنگ زده. اصغر آقا درود بر شما، در خدمتتون هستیم. سلام امید جان. ببین ماهتون. شما از پایتخت گل کوچیک بازای تهران دارید زنگ میزنید. بله دقیقاً مخلصیم، در خدمتتون هستم. ما دوست داریم امید جان. من هر شب برنامه شما رو میبینم. فدات بشم اصغر. بعد بابت این که مردم نمیان تو خیام، واقعا هر بلای سر ما بیاد حقمونه. چون با هم نیستیم. ما منتظر کی هستیم؟ منتظر چی هستیم؟ من 1 ساعت پیش با خانومم رفتم خرید کردم، الان در حدود 6 میلیون فقط آجیل خریدم. هیچ چیزی هم نخریدم. اومدم خونه نگاه میکنم میبینم چیزی هم نخریدم. 6 میلیون فقط آجیل. بعد موند چیزای مایحتاج دیگه برای عیدم بخواید بگیرید یا اینکه تموم شد دیگه؟ 6 میلیون بود. چی نمون. واقعا بیچاره کردن مردمو. گوجه سبز میگن شده 12 میلیون، درسته؟ اصغر آقا قطع شد. باز حالا ایشون 6 میلیون تونستن، خیلی از مثلا کارگرها و اینها واقعا نمیتونن مثلا 6 میلیون بده فقط آجیل عید. آخه چرا 6 میلیون تومن؟ آقا عدده ها 6 میلیون. من یادمه ما بچه بودیم یه نفر 1 میلیون داشت میگفتن طرف میلیونره. چی کار کردید با ارزش پول ملی؟ چی کار کردید با سرمایه مردم، با دارایی مردم؟ شب میخوابن صبح بلند میشن نصف هر آنچه داشتن رفته. آریو برزن به همون زنگ زده از تهران. آریو برزن درود بر تو، رو خط هستی. سلام امید جان، خسته نباشید. خیلی ممنون از زحماتتون شما و همه همکاراتون. من خواستم یه نکته در رابطه با اون مسئله‌ای که در روز شاهنشاه آریامر فرمودید که نمیبایست ایران رو ترک کنم کنم خدمتتون اگر امکان داشته باشه. من خواستم خواهش کنم از کسانی که این فکر رو میکنن برگردن به اون زمانی که انقلاب شد، اون میخواست این شورش 57 پیش بیاد. اون زمان در نظر اگر بگیریم با شرایط اون موقع متوجه میشیم که این میخ اسلام 1400 سال پیش فرو رفته بود تو قلب ایران. اعلیحضرت رضاشاه کبیر تا یه حدودی این میخو در آوردن، اما شاهنشاه هم موفق نشدن به صورت کاملی میخو از قلب ایران بکشن بیرون و این میخ همچنان تو قلب ایران بود، طوری که کسانی که حتی عرق میخوردن هم زبونشون آب میکشیدن، نماز میخوندن. یعنی اینقدر اعتقادات مذهبی شدید بود اون زمان که واقعا شاهنشاه هیچ راهی در مقابل این تیری که از انگلیس شلیک شد نداشتن. شما خودتون تو اظهارات همین رئیس جمهورهای مختلف آمریکا و غیره شنیدین که به هر حال کارتر وقتی میخواست به سقوط شاه اقدام کنه، انگلیس در واقع کمکش کرد. اون تیر و اون اسلحه رو انگلیس انتخاب کرد که مذهب بود. شاهنشاه هر چقدر تو این آتش فوت میکردن این آتش شعله‌ورتر میشد. تنها کاری که کردن، چون اعتقادشون این بود که کارفرماشون مردم ایران، ایشون خدمتگزار مردم ایران بودن و تو اظهاراتشون هم گفته بودن که اگر مردم نخوان من میرم.
و همین کارم کردن. آریو برزن به وعده خودشون عمل کردن. میدونید اتفاقا برای همین مردم ایشون باید پدری میکردن و میموندن. برای نسل من، برای نسل تو، برای نسل‌های آینده شاهنشاه، پادشاه، فقیدمون باید پدری میکردن، تو روی این ایران ستیزای هیچی ندار وای میستادن. بله ولی اون جان یه نکته رو لطفا در نظر بگیریم که اون زمان مذهب به قدری ریشه دار بود تو ایران که نمیشد کاملا باهاش جنگید. نمیشد اصلا بحث مذهب نبود. آریا برزن خود پادشاه فقید خیلی مراسم و مناسک رو به جا می آوردن و معتقد بودن. بله درسته. ببینید اون فرهنگ خودتون میدونین که به هر حال تغییرش یه ریتم خیلی ملایمی تو تاریخ داره، به آسونی عوض نمیشه. فرهنگ به تدریج عوض میشه. اگر الان میبینید مردم به این آگاهی رسیدن که فهمیدن خیلی از این خرافات پوچه، به خاطر این 45 سال زجری که کشیدن، به خاطر وگرنه نباید این تغییرات به این سرعت پیش میومد که مردم متنبه بشن نسبت به دین و مذهب و خرافات و این مسائل آگاهی بیشتری پیدا بکنن. این قدم شاهنشاه بود که وقتی مردم به عهده خودشون سپردن سرنوشتشونو، مردم تو این 45-6 سال خودشون به این آگاهی رسیدن، در صورتی که شاید 300-400 سال دیگه بعد زمان میبود تا به این آگاهی میرسیدن. شاهنشاه اقدام درستی کردن چون ایشون مردم رو کارفرمای خودشون میدونستن، نه به اصطلاح خودشون رو به اصطلاح صاحب مملکت. کاملا خدمتگزار مملکت. کاملا من باهات موافقم و ایشون خودشون رو خادم ایران و ایرانی میدونستن. خیلی ازت سپاسگزارم آریا برزن، دوست داشتین از تهران با ما تماس گرفتی، هزینه گذاشتی، وقت گذاشتی، زمان گذاشتی، ازت سپاسگزارم. اما میگم به واسطه همون حس پدرانه‌ای که به ایران و ایرانی داشتن، اگه نسل منو می آوردن جلوی چشمم میگفتن بعد از من چه بلایی سر اینا قراره بیاد. ارتش بودها، سپهبدهای ارتش که میلیون ها دلار هزینه شده بود که ترینینگ ببینن، مهارت کسب بکنن، به درد میهن بخورن تو بزنگه هاش، مثل جنگ ایران عراق که اتفاق افتاد، چطور پرپر شدن، چطور قتل عام شدن. من فکر میکنم اگر پادشاه اینا رو میدید، اعدام جهانبانی رو میدید، تصور میتونست بکنه، یا عزیزان دیگه، یا ترورهای برون مرزی، یا اتفاقی که برای میهن هم میهن افتاده، شاید اون موقع تصمیمات دیگه ای میگرفت. ولی در این که ایشون پادشاه بودن نه سلطان هیچ شکی نیستش. تو این که ایشون مهربان بودن، دل در گروه مهر ایران و ایرانی داشتن، هیچ شکی نیستش. و اتفاق هم افتاده، کشور هم دست اون کسایی که میخواستن کشور رو داشته باشن افتاد، به ورطه نابودی رسیده. خوشحال باشن، بشکنه بالا بنزاشون رو راحت انجام بدن، پارتیاشون و دورهمیاشون رو داشته باشن و خوشحال باشن که کشور به یغما رفت. ما داریم از آرزوهامون صحبت میکنیم، ما داریم از ماشین زمان صحبت میکنیم. اگه میشد برش کردیم عقب چه اتفاقی میافتاد؟ یه نکته فقط بگم قبل اینکه تماسو بگیری، ماجرا اینه که میگید اگه جلوی ما می آورد که چی میشه و چی نمیشه، کرد دیگه. شاه صحبتایی که میکرد، مرداد 57 هنوز شلوغی هم شروع نشده بود، یک کنفرانس مطبوعاتی که زنده هم پخش شده از تلویزیون ملی انجام داد و گفت که ما نوید تمدن بزرگ میدیم، اونا نوید وحشت بزرگ. یعنی مشخص بود که اینهایی که حالا اسم خمینی رو بعداً صدا زدن و اگر بیان چه اتفاقایی میفته. شاه همه اینا رو گفت، کسی گوش شنوایی نبود اون موقع. و نمیدونم حتی همین نظامی ها و اینا چیکار میکنن، میومدن آدم میکشن. خب نبود. نه آدم کشی که جنس اون حکومت واقعا یک دولت ملی بود. آقا اسم آدم کشی روش نذاریم خواهش میکنم. شما تو همین انگلیس، تو آمریکا، تو فرانسه، تو متمدن ترین کشورهای دنیا بری کار مسلحانه انجام بدی، نظم جامعه رو بخوای به هم بزنی، اقدام بر علیه حکومت اون کشور بخوای بکنی، بدترین برخورد باهات. آره، ولی تظاهراتی که مثلا همین خمینی تمام این مذهبی‌ها رو از هیئت‌ها اینا ریختن تو خیابون، نمیدونم 200-300 هزار نفر تظاهرات کردن تهران دیگه. عید فطرشون میگن 500,000 نفر توی تهران تظاهرات کردن. خوشباله اینه که دینشون شد اسباب بازی و بازی دادن باشون. خب همون دیگه، اونا که مسلحانه نبودن دیگه و نمیشدن باشون برخورد کرد، اومده بودن دیگه. اتفاقا شاه تاکید داشت که این آزادیه، بذار بیان تظاهرات کنن. و منظورم اوناست، حالا گروه‌های تروریستی که به هر حال آره هر جایی باشون برخورد میشه. ولی حالا تلفن بگیر که چشم. این نکته رو تمام کن، جمله رو تمام کن، لیقان تلفن رو بگیرم. من نکتم این بود که شاه اخطارها رو داد ولی کسی گوش نداد و متضرر اصلی اتفاقا، یعنی حالا ملت ایران ضرر کرد ولی خود مذهبی ها بیشتر از همه ضرر کردند و
خواهند دید دیگه بعد از اینکه جمهوری اسلامی بره چه بلایی سر مذهب خواهد اومد. الان مذهب ببین جوان‌ها و نوجوان‌های ایرانی دیگه کاملا غیر مذهبی شدن، با مذهب هیچ ارتباطی ندارن، خیلیاشون حداقل. و اینم نتیجه همونه و الا شاه فضایی رو در ایران به وجود آورده بود که اون مذهبیه میتونست زندگیشو بکنه آزادانه. اتفاقاً آزاد بودن دیگه، همونطور که چه میدونم آدم‌های با باورهای دیگه مثل بهائی‌ها، یهودی‌های ایرانی و مسیحی‌های ایرانی آزاد بودند و بی‌دین‌ها هم آزاد بودند. اون فضا در واقع ایرانی که ساخته بود این بود و قدرش رو ندونستن. اتفاقا این مذهبی‌ها اومدن علیه اون دولت ملی شوریدند و اون اتفاق افتاد و محکوم به فنا هستن. برای ضربه‌شو خوردن و میبینن نسل جدید رو میبینن، نسل‌های بعدی رو خواهند دید و دیگه به نظر من دیگه مذهب به اون صورتی که تاریخی در ایران وجود داشت خیلی سخته که به همون شکل بتونه ادامه پیدا کنه. رضا از کرج بهمون زنگ زده. رضا درود بر تو، رو خط برنامه هستی رفیق. سلام، شبتون بخیر. خیلی ممنون از اینکه این برنامه خیلی خوب به اصطلاح شما مدیریت میکنید. خواهش میکنم، در خدمتیم. چشمات که واقعا اینقدر شما قلبتون مهربونه و ما خوشحالیم که شما رو اونجا داریم. فدات بشم، تو لطف داری رفیق. من فقط یه خواهشی داشتم جان از آقای فرشید متقی، شما عزیزان همه. بله. مثلا فیلم میگیرن، طرف میگه آقا سیب زمینی فیلم میگیره، دارو نداریم، اینا همه هست. الان من بغض گرفته دارم اینو میگم، ولی خواهش میکنم دیگه از این گذاشتن فیلم فرستادن سیب زمینی چقدر شده، دلار چقدر شده، کرایه خونه نداریم، اینا اصلا تموم دیگه. اینا دیگه یعنی مردم در حد مرگ هستن، یعنی واقعا مرگ ما اینجا زندگی نمی‌کنیم، مرگ تدریجیه. پس خواهشاً ما این تقاضا از شما، همه شما عزیزان، علی حمید عزیز چقدر مستنداتون خوبه، مخلص. آقای امید عزیز اینقدر مهربونید، اینقدر عشق می‌ریزید برای ما. خواهش میکنم به برنامه خبرم بگید لطفاً دیگه بیان تمام مردم بیان یه راهی رو دیگه در نظر بگیرن از این شرایط ما در بیایم. دیگه اینکه ما فیلم بفرستم بگم آقا خونم الان اینجا آب قطع شده، آب نمیاد، سیب زمینی، اینا دیگه هر روز اینا دیگه تکراریه دیگه، تمام اینا دیگه ببینید برنامه بزنید کنار. خواهشاً مردم عزیز، مردم دردمند، قربون دردتون بشم. من که خودم میدونم دارم اینجا زندگی میکنم، خواهش میکنم ازتون بیایید یه راهی در نظر بگیرید. شما چون جلسه یه راهی در نظر بگیرید بتونیم از این شرایط در بیایم با اعتصاب، با تو خیابون، تمام اینا دیگه تموم شده. این که ما فیلم بفرستیم مشکلات اون رو بدیم، اون دیگه همه هست، یعنی هر روزه. از این فاز خواهشاً مردم عزیز از این فاز در بیایم، فقط به دنبال راهکار، دنبالی که از این شرایط ما نجات پیدا کنیم. بله. خیلی هم ممنون. خیلی متشکرم. خیلی متشکرم. خیلی سپاسگزارم از تماستون، مهرورزی کردین. بله ما خودمونم میدونیم یک سری اتفاقا و مسائل داره تکراری میشه، ولی چیزی که تکراری نمیشه و هر روز تعجب ما رو بیشتر میکنه اینه که چطور شماها دارید دووم میارید و چطور این ماهو به ماه دیگه میرسونید، با کدوم کیمیا، با کدوم جادو. خانم شهلا از کرج دوباره بهمون زنگ زدن. خانم شهلا درود بر شما، رو خط برنامه هستین. سلام امید جان. بریم ماهتون خانم. با سلام و شب بخیر. بله تماس شهلا خانم پرید. اینجا توی کامیونیتی یوتیوبمون بین رفقا بحث در گرفته. یکی از دوستامون میگه امید دقیقاً همونی رو داری میگی که چپول ها میخوان، حالا دیگه الان شاهنشاه مقصر شد. یکی داره میگه منظور این نیستش، یکی دیگه داره میگه اگر تو روی مخالفان جمهوری اسلامی وای میساد با مردمی که عکس خمینی رو در ماه دیدند چه میکرد. و بحث اینجا داغ شده، بالا گرفته و خوبیش هم همینه. من این نظری دارم، علی آقای نظری داره، شما این نظری دارید، در رابطش با همدیگه صحبت میکنیم، یکم خوراک ذهنی به همدیگه میدیم و سعی میکنیم اون وسط یه جای همدیگه رو ببینیم، به همدیگه برسیم. و تو هم البته نگفتی که مقصره، ولی میگفتی نه. یکی دیگه از دوستان اینجا نوشته بود که با این همه توضیحاتی که علی حمید میده باز بخوای مقاومت کنی خیلی حرفه. نمیدونم کدوم مقاومت رو داشت میگفت. ولی خب تو حرفت اینه که شاید اگه مردم میدونستن تصویری از آینده میشد براشون در واقع ساخت که چه اتفاقی قرار بیفته، شاید تصمیم دیگری میگرفتن. ولی خب همون حداقل چیزایی که از تاریخ مونده میتونیم ببینیم که این تذکرها، اخطارها داده شده بود واقعا. آره الان دارم فکر میکنم لابلای سخنهای پادشاه فقید هی میگفتش به ایران فکر کنید، گول نخورید، فریب نخورید
و راست میگه گوش شنوایی نبود. اصلا تو همون پیام، حالا که پیامی که نه من دوست دارم نه تو، در واقع زورکی بود که پیام انقلاب شما رو شنید. آره، ولی تو همون باز به مذهبی‌ها میگه، به آخوندا میگه ایران یه تنها کشوریه که شیعه است و اینها در واقع چیز کنید که توی آشوب‌ها نباشن. ولی خب کسی گوش نداد، همه رفتن پشت خمینی و خب بله طبیعتا اکثریت خاموشون، اکثریتی که تو خونه ها موندن و نیومدن جلوی در واقع اون شورش قرار بگیرن، اونا نقش بسیار، اونا اصلا نقششون به نظر من پررنگ‌تر بود. حامیان سامان پادشاهی و پادشاهی فقید باید میدن تو خیابون روبرو مذهبیون وای میستادن به نظر من. رفقا به پایان این بخش رسیدیم. خیلی سپاسگزارم که ما رو حوصله کردید، دست همو بگیرید و ول نکنید، چرا که ما جز هم کسی رو نداریم. مخلص، دم شما گرم. علی آقا خسته نباشی. بفرمایید شام. تق تق تق